بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید. سلام عرض میکنم خدمت همه شما خوبان، عزیزان، مهربانان، همراهان همیشگی برنامه سفره دل. الله رو بی نهایت سپاسگزاریم از اینکه یک بار دیگر در این دنیای فانی این فرصت نصیب شد که خدمتگزار شما خوبان و عزیزان باشیم با ادامه موضوعی که در برنامه گذشته به همراه جناب دکتر و شما بینندگان عزیز آغاز کردیم، حول محور تربیت فرزندان. درباره تربیت فرزندان صحبت کردیم و درباره اهمیت این موضوع سخن گفتیم، هرچند که اهمیت این موضوع بر هیچ کسی پوشیده نیست و در ابعاد مختلفش درباره انحرافاتی که فرزندان ما رو تهدید میکنن در راه تربیت صحیح، درباره این موارد صحبت‌های ذکر شد. جناب دکتر فرمایشات گرانقدری داشتن و همچنین به ابعاد تربیتی فرزندان پرداختیم و اشاره کردیم که در ابعاد مختلفی باید به فکر تربیت و ساختار فرزندان خودمون باشیم. من جمله این ابعاد و مهمترین اونها موضوع تربیت اعتقادی بود، یا به تعبیر دیگر همون تربیت ایمانی، تعبیر جامع‌تر. گفتیم که اولین قدمی که ما باید در راه تربیت فرزندان خودمون برداریم و به فکرش باشیم بحث تربیت ایمانی اونهاست و آشنا کردن اونها با الله متعال، با رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه گرانقدرشون، اهل بیتشون، بزرگان تاریخ اسلام، کسانی که ما به اونها مینازیم و افتخار میکنیم و میبالیم، و همچنین ارتباط و تعلق اونها با کلام الله متعال، نهادینه کردن بحث اعتقاد و توکل نسبت به الله تعالی، درک و ایجاد این شعور که همیشه الله تعالی در زندگی همراه ماست، توکل نسبت به الله تعالی، حس مراقبت الله تعالی و تعلق خاطر به الله تعالی، نیت خالصانه و نیت‌های الهی در کارهایی که انجام میدن، از جمله مواردی بود که ما در بعد تربیت ایمانی بهش اشاره کردیم. امروز انشاءالله به همراه کارشناس محترم برنامه جناب دکتر نور محمد عمرایی عزیز همچنان موضوع رو در بخش دوم این موضوع ادامه خواهیم داد در ابعاد دیگر. جناب دکتر، عرض سلام دارم و ادب و احترام از طرف خودم و به نمایندگی از تمامی بینندگان عزیز و بچه‌های کنترل. بنده هم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما سلیمانی عزیز و دوستان بزرگوارم در اتاق کنترل و شبکه جهانی وصال حق. همچنین عرض ادب و سلام دارم خدمت تمامی بینندگان عزیز هر جای دنیا که هستید. همیشه شادکام و پیروز و با تقوا باشید و از اینکه باری دیگر به ما فرصت دادید تا مهمون خانه‌های شما شیم کمال سپاس و تشکر رو دارم. در خدمت شما هستم. خیلی ممنون از لطف شما. اگر اجازه بدید بدون مقدمه بحث رو آغاز بکنیم، از اونجایی که مطالب زیادی باقی مانده و به سراغ اصل موضوع بریم. بعد از پرداختن به بعد ایمانی، اگر ما بخوایم که ابعاد دیگری رو مورد بررسی قرار بدیم، شما چه مسائلی رو بعد از مسئله بعد ایمانی در اولویت می‌بینید که ما به عنوان یک پدر، به عنوان یک مادر، به عنوان یک بزرگتر برای کوچکترها، برای فرزندان خودمون باید مد نظرمون باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی حبیبی و مولای رسول الله و علی آله و صحبه و من والا. از جمله سخنان گوهربار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است که سنگین ترین چیزی که در کفه ترازوی بنده در روز قیامت گذاشته میشه بعد از تقوا و پرهیزکاری، تقوای خداوند، اخلاق نیکوست. و خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمودند انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق.
منو خداوند منان فرستاده تا اون خوبی ها و ارزش های اخلاقی که در جامعه هست و ناقص هست، من بیام اینها رو کمال برسونم، اینها رو به مردم به شکل کامل و تصویر پویا و گویای این اخلاق رو به جامعه عرضه کنم. پس بعد اخلاقی و تربیت بر سلوک و رفتارهایی که این رفتارها انعکاس همون بعد ایمانی هست و تربیت دینی درست هست، این یکی از مهمترین مواردی هست که باید در تربیت فرزندامون روش حساب کنیم و به اصطلاح بهش برسیم. و خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که ما نحل والد ولدا من نحل افضل من ادب حسن. هیچ پدری به پسرش چیزی نیکوتر و بهتر از اخلاق نیکو و ادب خوب نداده است. یعنی بهترین ارزشی که یک پدر میتونه به فرزندش هدیه بده و فرزندش رو بر اون بسازه همون اخلاق خوب هست. و میفرمودن اکرموا اولادکم و احسنوا ادبهم، فرزندانتون رو اکرام کنید، بهشون برسید و اخلاقشون رو به اصطلاح نیکو کنید، نیکو بار بیارید و تربیت درستش بکنید. خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمودند که از حق از حق فرزند بر والدینش این است که اخلاقش رو درست کنند و اسم نیکویی براش انتخاب کنند. پس قضیه اخلاق خیلی مهم هست. قضیه تربیت اخلاقی، تربیت سلوکی بسیار مهم هست که ما فرزندمون رو چطور تربیت کنیم که در جامعه با چه تصویری بیاد جلوی رو، عنوان شخصیتیش چی باشه، زبانش چی بگه، رفتار و سلوکش چگونه باشه، شخصیتش رو چگونه باید محور بدیم، در چه محوری باید حرکت کنه، عیب و ایرادهاش رو برطرف کنیم، نوعی بزرگمنشی و احترام و دوری از زشتی ها، تحقیر دیگران، خود کردن، اینا رو از قاموس و از فرهنگش دور کنیم، از اخلاقش دور کنیم، تربیتش کنیم بر راستگویی، بر امانتداری، بر پایبندی و التزام به دین، به اخلاق، به عرف درست جامعه، تغییر عادتهای زشتی که در جامعه هست، نوعی از خودگذشتگی، از ایثار، از رسیدن به دیگران، در فکر دیگران بودن، در فکر جامعه بودن، احترام بزرگترها رو داشتن، مراعات کوچکترها کردن، خوبی کردن به همسایگان، دوست داشتن دیگران، نمیدونم مهمون نوازی، زبانش رو پاک کنیم از دشنام دادن، از بدگویی، از عیب و ایراد گرفتن، از غیبت، از سخنچینی، از حرفا و کلمات ناباب و حرفای زشت، از عادتهای زشت، از اخلاق بد، از هر چیزی که با عفت، با شخصیت انسان نمونه تضاد داره، بچه رو باید ازش دور کنیم. ترکیز زیاد بکنیم بر بعضی از مشکلات اخلاقی که احیانا در بچه ها به وجود میاد، مثل دروغگویی، مثل لاف زدن، مثل نمیدونم دزدی، مثل فحش و ناسزاگویی، مثل انحلالات اخلاقی، که اینها صفتهای بسیار زشتی هستند که خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اینها رو سیمای یک منافق معرفی میکنه که 4 خصلت هستند که در هر انسانی باشند اون منافق هست، و اگر در یک انسانی خصلتی از این خصلت ها باشه، در واقع اون جزئی از نفاق رو در خودش به اصطلاح تداعی داده و در اون وجود داده. این خصلت ها چی از اؤتمن خان، امانتدار نیست، اگر کسی به چیزی رو امانت بده خیانت میکنه. و اذا حدث کذب، آدم دروغگو هست، لاف زیاد میزنه، بیهوده زیاد میگه، حرف که میزنه چخان میکنه. و اذا عاهد غدر، و اگر عهد و پیمانی با کسی بست، عهد و میثاق نداره، حرفش وای نمیسه، هرچی گفت همینجور حرف هواست،
هیچ برای خودش احساس نمیکنه که من در مقابل اون حرفی که زدم مسئولم، من باید رو حرفم باشم. و اذا خاصم فجر، و اگر درگیری به وجود اومد و با کسی چپ افتاد، دیگه هرچی از دهنش در میاد میگه، هم فحش و ناسزا میگه، هم تهمت‌های ناروا میزنه، هم اینا همش به اصطلاح صفت‌های زشتی هست که باید ما سعی کنیم و اینها رو در بچه‌هامون پیگیری کنیم و شناسایی کنیم و اینها رو یکی یکی در بچه‌هامون درمونش کنیم. اینها مثل یک بیماری‌های مسری و مهلکی هست که اگر ما اینا رو در کودکی درمان نکردیم، درمانش در بزرگسالی خیلی مشکله. وقتی که به عنوان یک عادت میشه، بچه در کوچیکی به اصطلاح لاف زیاد میزد، حرفای بیهوده زیاد میگفت، دروغ زیاد میگفت، پدر مادر یا توجه نمیکردن یا حتی تشویق میکردن، میخندیدن، میگن که شوخی میکنه. خب این بچه رو به اصطلاح کم کم بد عادت کردیم و خیلی صفت زشتی رو ما در اون در واقع کاشتیم و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم این صفت رو یک صفت هایی که شایسته مؤمن نیست تلقی می‌کردند. کسی اومد از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدند که مؤمن ممکنه که مثلا فلان کارهای زشت رو بکنه؟ گفتند بله ممکنه، انسانی است، شیطان گولش بزنه، همچین کارهایی بکنه. وقتی پرسیدند که مؤمن امکان داره دروغ بگه؟ فرمودند نه، دروغ با ایمان در تضاد هست. ایمان یک انسان مؤمن دروغ نمیگه. پیامبر خدا فرمودند ایاکم والکذب فان الکذب یهدی الی الفجور و ان الفجور یهدی الی النار. مواظب باشید از دروغ و از چخان دوری کنید، چرا که این دروغ و چخان انسان رو به سوی پستی ها، به سوی زشتی ها میکشه و این زشتی ها آدم رو میندازه تو جهنم. پس همین به اصطلاح دروغ هست که انسان رو اصلا چهره انسان رو در جامعه دگرگون میکنه. انسان میشه یک انسانی به اصطلاح غیر قابل اعتماد. در حدیثی داریم که وما یزال العبد یکذب و یتحرى الکذب حتی یکتب عند الله کذابا. یک انسان میاد دروغ میگه و هی دروغ میگه و هی دنبال دروغ هست و هی دنبال چخان هست تا پیش خدا این رو اسمش رو میذارن آقای دروغگو. وقتی که اسمش پیش خدا دیگه دروغگو شد، دیگه ارزشش کجا رفت؟ دیگه تو جامعه بهاش کجا رفت؟ هیچ. به اصطلاح یعنی مسائل دروغ رو ما باید خیلی خیلی روش حساس باشیم. جناب دکتر، در همین موضوعی که شما اشاره فرمودید، مثلا همین مسائلی که بیشتر به هر حال مشکلات اخلاقی که بیشتر برمیگرده به زبان، به عنوان مثلا همین مسئله دروغی که اینقدر تاکید داریم روی مسئله، یا مسئله دشنام یا خلف وعده که همه برمیگرده به بیماری‌هایی که مرتبط به زبان هست. حالا ما بیماری رو مشاهده کردیم و دیدیم که مثلا فرزند ما حالا چه در طفولیت، خردسالی یا سن‌های بالاتر به این بیماری مبتلا هست. راه درمانش چیه؟ چیکار باید بکنیم؟ چطور اصلا باید از ابتدا اون رو تربیت بکنیم که بفهمه این بده، بفهمه که این کار رو نباید بکنه. بعضی‌ها شاید اصلا به طبیعت سن مثلا خردسالی اقتضا بکنه که این بعضی وقتا بیاد خودش رو لوس بکنه، شاید احساس میکنه با دروغ گفتن میتونه محبت کسی رو جلب بکنه، میتونه مثلا یک منافعی برای خودش کسب بکنه. چطور ما این رو تربیتش بکنیم؟ چطور جلوگیری کنیم از این مشکل؟ اولین نقطه‌ای که ما باید در بحث تربیتی فرزندان مد نظر داشته باشیم الگو بودن خود ماست. پدر و مادری که دروغ میگن طبیعتاً بچهشون دروغ خواهد گفت. جامعه یا خانواده‌ای که توش دروغ و چخان گفتن و لاف زدن به مد روز هست، خب طبیعتاً بچه‌ها تو همین محیط آلوده میان بیرون. به هر حال این میکروب به اونها هم سرایت میکنه. ببینید یک خانومی بود بچهش رو صدا میزد که بیا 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 چیزی بهت میدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن چی میخواستی بدی؟ گفتن که میخواستم یک به اصطلاح خرمایی بهش بدم. فرمودن ببین اگر صداش میزدی و نمیدادی کتبت علیک کذیبا، این در صحیفه اعمال یک دروغ نوشته میشد، روز قیامت بازخواست میشد. ما باید اینقدر
این رو در زندگیمون مد نظر داشته باشیم. وقتی به بچه‌مون قولی دادیم حتما باید اولا قولی ندیم که در توان ما نیست. حالا که قولی دادیم که در توان ما هست باید عملیش کنیم. اگر بهش گفتی چیزی بهش میدی باید بهش میدی. یعنی خودت دروغ نگو تا بچه دروغگو نشه. حالا این مرحله رو گذشتیم، خانواده مشکل ندارن، بچه از اطرافیان داره رنگ میگیره. اینجاست که اولین نقطه این است که ما خب بچه رو بترسونیم از عواقب بد دروغ. همیشه تناب دروغ کوتاست. یه دروغ آدم گفت با مجبور یه دروغ دیگه بگه تا اونو میخکوبش کنه، یکی دروغ بگه که باز دروغ دوم رو نگه داره. به این صورت باید دیگه انسان مجبور میشه برای یک دروغ 100 تا دروغ دیگه بگه تا اینو به اصطلاح سر جاش محکم نگه داره. باز چند وقت بعد به اصطلاح خورشید از ابرا میاد بیرون و معلوم میشه که بله طرف دروغ گفته و آبروش هم پیش مردم میره. این قضایا رو برای بچه‌هامون بستش بدیم، بازش میکنیم که ببین دروغ چیزی هست که انسان جلوی مردم خورد میکنه، بی شخصیت میکنه، فاقد اعتبار میشیم، کسی حرفمون رو گوش نمیکنه. همین قصه چوپان دروغگو شدن ببین عواقبش چی میشه. به این صورت به اصطلاح این به اصطلاح اخلاق زشت رو آن روی سکه زشتی. همیشه زشتی در واقع وقتی که مطرح میشه با یک رنگ و روی خوب میاد جلو دیگه. مثلا اسم دروغ میشه به اصطلاح لاف زدن، نمیدونم اسمش میشه چخان، بعد اسمش یکی هم رشد میکنه اسمش میشه شوخی کردم، بابا منظوری نداشتم. اینجور حرفا به اصطلاح ما میخوایم با این حرفامون با این واژه ها اون زشتی رو پنهانش میکنیم. بیایم چهره دوم، چهره واقعی زشتی رو نشون بدیم. وقتی که ما خلف وعده رو دکتر زشتیشو به بچه‌مون نشون میدیم و متذکرش میشیم. چطور جان دکتر مثلا همین چهره زشتی رو چطور به تصویر بکشه؟ وقتی بگیم که مثلا وقتی که شما دروغ میگی حتما این دروغت امروز نه فردا برملا میشه، حتما مردم خواهند دونست، آبروت جلوی مردم میره، خورد میشی. این از جلوی مردم پیش خدا بازخواستت میکنه. هر دروغی که بگی تو صحیفه اعمالت نوشته میشه. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. کسی که یک ذره خوبی کنه اجر و پاداششو میگیره، تشویق میشه آدم به عمل خوب حتی هرچند کم باشه. و اگر یک ذره بدی کنی این بدی ذره هم رو حسابت هست. این رو باید فردای قیامت جوابگو باشی، پیش خدا شرمنده میشی، پیش خلق خدا شرمنده میشی. وقتی ما این به اصطلاح مسئله رو برای بچه‌مون بست بدیم که هم بازخواست اخروی داره هم بدنامی و زشتی دنیوی، دیگه کم کم از این دور میشه. اگر خودمون احساس کردیم که این دروغش به خاطر رسیدن به اهدافی هست، میخواد مثلا خود شیرینی کنه، بهش بها ندیم. دروغش رو اصلا نه حرفش رو گوش کنیم نه به این به اصطلاح دروغاش بها بدیم. وقتی خودش میاد به اصطلاح به خاطر لوس کردن خودش، به خاطر شیرین کردن خودش یه دروغایی میگه، یه لافایی میزنه و ما هم به حرفش بها میدیم، تشویقش میکنیم، خب در واقع ما شوخی به اصطلاح تشویقش کردیم. ما بهش گفتیم که این کارو بکن، ما بهش نشون دادیم که راه رسیدن به هدف همینه. خب اونم میاد این رو به اصطلاح تکرار میکنه. اما وقتی ما بیایم نه هیچ بهش بها ندیم، چون که دروغ گفت، برعکس بیایم به اصطلاح مجازاتش کنیم. چون امروز دروغ گفتی اون به اصطلاح میخواستیم بریم پارک، دیگه حالا رفتن پارک خبری نیست. امروز چون دروغ گفتی پول تو جیبی خبری نیست. وقتی که به اصطلاح دروغ گفت و خودش اعتراف کرد میگیم که خب حالا اعتراف کردی، معذرت خواهی کردی، این معذرت خواهی حق من بود، به من دروغ گفتی یا به فلانی دروغ گفتی رفتی ازش معذرت خواهی کردی، این حق اون بود. خب حق خدا چی شد؟ برو 2 رکعت نماز بخون، این مبلغ پول رو هم برو صدقه بده تا این گناهت برطرف بشه، کفاره گناهت رو بده. بهش یاد بدیم که هر وقت که دروغ گفت باید کفاره بده، باید از پول تو جیبیش بره صدقه بده، بره یک خیرات بده. به این صورت بهش نشون بدیم که در مقابل کاری که انجام داده، در مقابل حرفی که زده مسئولیت داره.
و این مسئولیتش هم وظیفه خودشه، خودش باید تحمل کنه، خودشه که این کار رو انجام داده، خودشه که این لغزش از اون صورت گرفته باید تحمل کنه. ما نیاییم از طرف اون معذرت خواهی نکنیم، ما نیاییم مسئولیت کار اون رو به عهده نگیریم، بذاریم خودش احساس کنه که اشتباه از خودش بوده، خودش مسئوله، باید به اصطلاح جوابگو باشه. به این صورت کم کم به اصطلاح اگر لغزش دیگه ای هم بود، دشنامی بود، به اصطلاح حرف بدی گفت، بهش نشون بدیم که پسرم ببین سباب المسلم فسوق و قتاله کفر، گلاویز شدن با مسلمون این کار کافراست. درسته با رفیقت به اصطلاح مشکلی بینتون پیش اومده، یکی نمیدونم درگیری پیش اومده، نه نباید گلاویز بشی، این صفت یک مؤمن نیست، این صفت یک کافر است که با مؤمن میجنگه. به هر حال اون هر چی باشه مؤمن است، مسلمون هست و فحش دادنش این انسان رو فاسق میکنه. انسان از به اصطلاح ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند و هل یکب الناس علی مناخرهم فی النار الا حصائد السنتهم، مگر چیزی غیر از همین لغزش های زبانی هست که آدم تو جهنم بندازه؟ پس چیزی که باعث میشه ما به جهنم بریم، باعث میشه که ما بازخواست بشیم، همین حرف زشتمونه، همین حرفی که از دهنمون میاد بیرون، زبانمون آلوده میشه، زبان از دهنمون آلوده میشه. وقتی باش اینطور برخورد کنیم و مجازاتش کنیم، بیایم و تشویقش کنیم که احساس مسئولیت بکنه و در قبال اون کرده خودش پشیمون بشه و اظهار پشیمونی با توبه بکنه، با رکعت نماز رو توبه بکنه، با پرداخت به اصطلاح غرامت مالی که احساس کنه که به اصطلاح خودش چیزی داره مایه میذاره. خب اینا همه باعث میشه که کم کم انشاءالله بچه اصلاح بشه و به اصطلاح این صفت‌ها و زشتی‌ها از دهنش بیاد بیرون. جناب دکتر، حالا اگر ما مواردی رو که شما فرمودید رعایت کردیم ولی به نتیجه نرسیدیم، احیانا حالا در طفولیت که بیشتر به نتیجه میرسادن با این موارد، اما کسانی که به دوره نوجوانی و جوانی حتی رسیدن و هنوز متاسفانه با این بیماری مشکل دارن، با این بیماری‌های زبانی علل خصوص، اگر به نتیجه نرسیدیم چه کار باید بکنیم؟ این مجازاتی که شما فرمودید این خط سرخش تا کجاست؟ تا چه حد میشه از این مجازات استفاده کرد؟ ما یک بیماری داریم، خب بیماری هست که با یک واکسن درمان میشه، خب یک واکسن براش کافی است. بیماری‌هایی هست که نه، نیاز هست که طرف رو بستریش کنی، خب نیاز هست که طرف رو از دوستاش که به اصطلاح با اونا برخورد میکنه، با اونا رفت و آمد میکنه، از اونا رنگ میگیره، اگر تونستی به خوبی با فهم، با عقلانیت، که با منطق بچه رو از اونها دور کنی، این کار خیلی خوبی هست. اما در بعضی موارد نیاز هست که یه مقداری برای اصلاح طرف رو قرنطینه کرد. همونطوری که ما یک معتاد رو به خاطر اینکه ترکش کنیم چیکارش میکنیم؟ میریم از اون محیطی که هست کلا جداش میکنیم، میگیریم زندانیش میکنیم، میگیریم از محیطی که به اصطلاح باش در اون محیط آلوده میشه کلا دورش میکنیم. همینطور هم نیاز هست که احیانا منعش کنیم از رفت و آمد با فلان و فلان کس، به خاطر اینه که اینا به اصطلاح افراد لافزنی هستند، افراد چخانی هستند و بچه‌مون داره رنگ میگیره، بزرگمون داره رنگ میگیره، حتی اگر شوهر بود، بزرگ بود، سعی کنیم از اون محیطی که توش هست دورش کنیم و نزدیکش کنیم به محیط‌های سالم. و زیاد هم بعضی وقتا هست که به اصطلاح طرف چون که احساس میکنه که از ما بزرگتر هست، طرف یک نوع غرور شخصیتی داره، شوهر هست مثلا، وقتی همسرش بهش میگه خب بهش خیلی براش سنگین تموم میشه که زنش بیاد به اون امر و نهی کنه که این حرفو بگو، این حرفو نگو. اینجاست که دیگه ما باید یه مقدار حکمت عملی به خرج بدیم، بیایم به جای اینکه من مستقیما بهش بگم کاری کنم که دیگران بهش بگن، کاری کنم که یک سخنرانی مفید اخلاقی رو بشنوه، حالا رو واتساپش کسی دیگه بفرسته، یکی از دوستانم، یکی از خیشا پاس کنه براش، به شیوهی که احساس نکنه که به اصطلاح من دارم براش خط و نشان میکشم. وقتی که با من لج افتاد، احساس کرد که دیگه به اصطلاح من نباید تو کارش دخالت کنم،
احیانا بعضی از غرورها اینا خب به هر حال وسوسه های شیطانی است که در افراد به اصطلاح شیطان میاد تو پوستش تخم میذاره و طرف میاد به اصطلاح حاضر نیست حرف حق رو بگیره. چرا؟ چون آقای سلیمانی گفته، چون با آقای سلیمانی لج افتاده، نمیخواد حرف حق رو حتی از آقای سلیمانی بگیره. اینجاست که دیگه نیاز هست ما از شیوه های دیگری رو به کار بگیریم و به صورتی سعی کنیم. هر بیماری اصلاح شدنی هست. اگر قرار بود باش حتی قطع رابطه بکنیم، قطع رابطه کنیم. آقای فلانی ببخشید شما دروغ زیاد میگید، چخان زیاد میکنید، من نمیتونم حرف درست و نادرست شما رو تشخیص بدم، میترسم که از دروغای شما به اصطلاح منم رنگ بگیرم، یا من یه حرفی که به اصطلاح شما دروغ میگید قبولش کنم، با کسی چپ بیفتم، با کسی مشکل برام درست بشه، از این حرفا. خب من تا وقتی که شما توبه نکردی، تا وقتی که زبانت رو راست نکردی، من حاضر نیستم با شما رفت و آمد داشته باشم، با شما نشست و برخاست داشته باشم. به این صورت جایی که فشار کاری هست فشار رو استفاده کنیم، جایی که نصیحت و حرف درست به اصطلاح خریدار داره اونجا حرف نرم و نصیحتمون رو به کار بگیریم. به هر حال هر بیماری درمان داره. خب بعضیا نیاز هست که یه مقداری صبر کنیم، یه مقداری تلاش کنیم. یک محیط هایی که به اصطلاح در جامعه هست خیلی ما باید ازش استفاده کنیم. محیط مسجد، دوره های آموزشی اخلاقی، نمیدونم طرف رو تشویقش کنیم آقا یه چند روزی با جماعت تبلیغ همراه شو. همین که رفتن با جماعت تبلیغ از اون جامعه‌ای که باش هست کلاً بریده شدن، با یک جامعه نوینی آشنا شدن، با یک افرادی که به اصطلاح همه ی حرفاشون عبادت هست، اخلاق هست، رفتار هست، با اونا بودن. رمضان در راه هست. رمضان بهترین مدرسه هست برای اصلاح به اصطلاح بیماری‌های اخلاقی. و در رمضان به اصطلاح دهه عشره اخیر رمضان، دهه اخیر رمضان که اعتکاف، همه افرادی که مشکلات اخلاقی دارند همه باید واجباً در آخر رمضان به اعتکاف بشینند. این 10 روز اعتکاف یک شستشویی میشه برای اینها. همه این مشکلات اخلاقیشون انشالله از دروغ و غیبت و 10 روز دیگه نه جایی هست برای دروغ گفتن، نه به اصطلاح فضایی برای لاف زدن، نه خودشون رو از جامعه بکنند. وقتی هم که تو اعتکاف نشستند آقا نه اونجا موبایل باشه، نه اینترنت باشه، نه هیچ به اصطلاح روابطی با جهان خارج از مسجد. در این 10 روز اینها دیگه هیچ چیزی از این رسوبات اخلاقی انشالله روشون نخواهد. خیلی ممنونم جناب دکتر. اجازه بدید فعلا به همین قدر بسنده کنیم، میان برنامه میبینیم. به همراه شما بینندگان عزیز برمیگردیم، همچنان با این موضوع در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. رمضان با وصال حق، همه روزه در شبکه جهانی وصال حق. شبکه جهانی وصال حق در ماه مبارک رمضان مانند سالهای گذشته با ویژه برنامه‌های زیبا و دیدنی رمضانی در خدمت شما سروران گرامی خواهد بود. تج برگشت کلاً تغییر کرده بود. الله انگلیسی معمولی بودم، مثل همه مردم با دوستان میرفتم مشروب خونه و شراب میخوردم. من قبل از اسلام واقعا هیچی نبودم، ولی الان خیلی خوشحالم. پدرم گفت نمیتونی فقط 6 هفته دیگه ادامه بدی؟ گفتم نمیتونم حتی 1 دقیقه دیگه هم ادامه بدم، دیگه کافیه. بابام گفت برو بیرون. باعث بیداری من میشد روزه گرفتن در ماه رمضان بود. برنامه هدایت یافتگان با قرآن. تاکتیک خندق یک ضربه کاری بسیار شدیدی بود. و نوجوانی که در خانه رسول الله صلی الله علیه و سلم خدمتگار بود، اولین کسی که از اون پرسیده میشه. رنجها بردن، سختیها چشیدن. همگام با نبی رحمت. الحمد لله رب العالمین و
الصلاة والسلام. برنامه مدارج السالکین با مولانا عبدالقدوس دهقان. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبل. برنامه ندای ایمان با مولانا مجیب الرحمن انصاری. یا رسول الله انه حر لوجه الله ادفع بالتي هي احسن. برنامه سلام وصال. ما در مورد اهمیت عقیده اسلامی صحبت کردیم. باور راستین با استاد عامر عالی. رهنمود سنت با استاد عبدالرحمن فاتح. هیچ بانویی در طول تاریخ به مانند ایشون نبود و نخواهد بود. فاطمه زهرا. برنامه بانوان خانه نبوت با استاد فضل الحق سلیمانی. ترنم نور، گلچینی از زیباترین تلاوت‌های قرآنی. ریاض الصالحین، گزیده ای از احادیث ارزشمند رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. اربعین نووی. برنامه آموزش روحانی قرآن کریم با استاد فضل الحق سلیمانی. و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. همه روزه به صورت زنده برنامه پرسش و پاسخ. هدیه صاحب املاک سماوات. ویژه برنامه افطار همه روزه به صورت زنده و برنامه‌های متنوع دیگر از شبکه جهانی وصال حق. وصال حق، منبر توحید و حقیقت. اللهم بلغنا رمضان. امیدواریم که الله تعالی امسال هم عمر ما رو انقدر نگه بداره که به رمضان برسیم و در این ماه مبارک بتونیم اونگونه که حق این ماه هست استفاده کافی و شافی رو از اون فضای معنوی و روحانی به همراه شما عزیزان و کل امت اسلامی ببریم. جناب دکتر، درباره موضوع تربیت اخلاقی، درباره اصلاح انحرافات اخلاقی که وجود داره، نظر شما درباره تنبیه بدنی و جسمی چی هست؟ آیا این رو هم شما مفید میبینید؟ خیلی جا ما میبینیم دیگه، حالا خودمون تر صحبت بکنیم. فرزند وقتی که حتی طفل هم وقتی که کمی صحبتش و ادبیاتش باب طبع بابا نبود، حالا چه از کوچه یاد گرفته چه از مدرسه یاد گرفته، اولین حرکتی که انجام میشه یا حالت کمی تنبیه بشه، تذکر داده بشه، بعد دیگه چنان سیری تو گوشش خوابونده میشه که 6 تا چرخ بخوره دورش، اگر حالا به هم سیری هم فقط اکتفا بشه. نظرتون در این باب چی است؟ تنبیه بدنی رو شما مفید میبینید در باب تربیت اصلاح انحرافات اخلاقی؟ در مجموع تنبیه بدنی به هر حال یک نوع مجازات هست و مجازات غالباً بر به اصطلاح شیوه جایی که جنایت صورت میگیره مجازات میاد. در قضای اخلاقی بیشتر از روی نفهمی است، از روی درک نکردن هست، از روی اینه که به اصطلاح طرف تقلید کورکورانه میکنه، چیزی رو دیده داره به اصطلاح تقلید میکنه. وقتی که بابا و مامان دروغ گفتند و لاف میزنن، خب پسر وقتی که دروغ گفت یا لاف زد دیگه گناهش چی هست؟ خب در این موارد بیشترین جانب به اصطلاح بهترین سلاح به اصطلاح سازنده یا بهترین درمان محبت هست، نه خشونت. اینی که بچه وقتی احساس کنه که پدرش مادرش اون رو بیشتر دوست میدارن وقتی که راست میگه، وقتی که صراحت داره تو حرفاش، وقتی که به هر حال
دیر اومد به خاطر چی؟ چون به دوستم قول داده بودم، مجبور شدم منتظرش باشم. تشویق میشه که خوب کردی. وقتی که به اصطلاح ایثار کرد تشویق میشه. وقتی که بخیلی کرد سرزنش میشه. وقتی که راست گفت تشویق میشه، جایزه داده میشه. وقتی که دروغ گفت تنبیه میشه، بهش به اصطلاح اهتمام داده نمیشه، توجه نمیشه. قضیه اینه که من چطور، یکی از خواسته های فرزندان اینه که بیشتر خودشون رو به قلب پدر و مادرشون نزدیک کنن، شیرین‌تر بشن تو قلب پدر و مادرشون. این شیرینی و محبت رو ما براشون اظهار کنیم وقتی که کارهای خوب میکنن. وقتی که هم کار بد میکنن از بدیشون اظهار نفرت کنیم، نه از خودشون. اینی که بهشون باید نشون بدیم که ما تو رو دوست داریم، اما این کارت خیلی برامون زننده هست، این حرکتت خیلی زشت بود. این به اصطلاح درمان عادی هست. اینجا دکتر میفرمایید که ما ببخشید میفرمایید که ما تعریف میکنیم یا مثلا میخوایم مذمت بکنیم، خود شخص رو تحقیرش نکنیم، یعنی بگیم این کارت زشت بود، نگیم که خودت اینجوری هستی، خودت فلانی، خودت فلانی. دقیقاً وقتی مثلا ما به بچه‌مون میگیم که یک آدم عاقل، یک آدم با شخصیت مثل شما دروغ نمیگه، خب ما در واقع بهش نشون دادیم که تو یک آدم با شخصیتی هستی، یه آدم خوب هستی، یه آدمی هستی که رو حرفت حساب میشه. اون وقت همچنین اشتباهی از تو، یه دروغ گفتن از تو خیلی بعیده، این قابل تحمل نیست، من اصلا انتظار نداشتم. خب اینجوری ما بهش طرف شخصیت میدیم. اما وقتی بهش میگیم میخواد به سر دروغگو برو گم شو و چیز تحقیرش میکنیم، به اصطلاح این دیگه الان خودش رو تحقیر کردیم در واقع و از این صفت رو انگار که این صفتی هست که روش چسبیده به خودش هست، ما اون رو با تمام اون صفته از جلوی روحمون به اصطلاح حذفش کردیم. این درست نیست دیگه. در واقع این طرف وقتی ما به بچه میگیم که فلانی آقا دروغگوست، با الان وقتی هم نگاه میکنیم که طرف همه حرفاش راسته، 1% دروغه، 99% که به اصطلاح راست بود و 99% رو ما ندیدیم. 1% که دروغ بود اون 1% رو بزرگش کردیم و طرف رو صفت دروغگویی بهش دادیم و همیشه هم بهش طعنه میزنیم دروغگو، انگار که ما بهش میخوایم بگیم که آقا تو دروغگو هستی دیگه، باید دروغ بگی، اگر راست گفتی دیگه این به اصطلاح شایسته شخصیت تو نیست. نه خیر، اینطوری نباید باشه. اما وقتی که نه، یه حالتایی هست که بچه لج میکنه و نمیخواد به اصطلاح درست بشه، اونجاست که به اصطلاح نیاز هست ما تنبیهش کنیم. بیشترین تنبیه، مؤثرترین تنبیه اینه که ما مثلا بهش بها ندیم. چرا اون دروغ میگه؟ دروغ میگه که به اصطلاح خودش رو گنده کنه، خودش رو جلوی مردم مطرح کنه. ما اون چیزی که میخواد اون رو ازش بگیریم. میخواد که مطرح بشه، نذاریم که مطرح بشه. میخواد گنده بشه، جلوی مردم شیرین بشه، شیرینش نکنیم، بهش بها ندیم. این خود به خود اصلاح میشه. اما احیانا نیاز هم هست که به اصطلاح گوشمالی بده، بشه بچه گوشمالی بشه. تنبیه که مثلا وقتی که مسئله تنبیه فرزند مطرح میشه، در واقع چی هست تنبیه؟ تنبیه که به اصطلاح از نظر روانشناسی یعنی خرد کردن شخصیت طرف، که جناب ما خیلی بهت بها دادیم، بهت ارزش، برات ارزش قائل شدیم، اما تو این ارزش رو نشناختی، یه ارزش به اصطلاح بی ارزشی برای خودت قائل بودی، حالا که میخوای بی ارزش بدی اینم بی ارزشش. وقتی شما گوشش رو میگیری، یک گوشمالیش میدی، ببینید اولا که زدن که ما میگیم، شما فرمودید که یک سیلی بزنه که 4 تا 6 تا چرخ بخوره دور خودش، سیلی زدن کلا ممنوع هست. در تنبیه بدنی هم اگر قرار تنبیه بشه بچه، هیچ پدر مادری، هیچ بزرگتری حق ندارن که به بچه سیلی بزنن. کلا شرعاً مشکل شرعی داره. مشکل شرعی واسه چی داره؟ واسه اینه که این تاثیر روانی بسیار عمیقی روی بچه میذاره. شخصیت یک انسان، انسانیت یک فرد همین صورتش هست، یعنی شخصیتش هست، شناختش هست. وقتی اون طرف رو میشناسیم، از چی میشناسیم؟ از صورتش میشناسیم. حتی یه عکسی تو پاسپورت یه عکس صورتش رو میذارن دیگه، میخوان مثلا شناسایی بشه، یعنی کارت شخص شناسایی خود صورتش هست. حالا این صورت هم
نباید این صورت و این هویت، این شناخت هرگز ذلیل و خوار بشه مگر در مقابل خداوند منان. ببینید این صورت هرگز رو خاک نمیره مگر در مقابل خداوند. خب اون وقت کسی بیاد به این صورت مبارک یک به اصطلاح سیلی بزنه، دیگه اون طرف رو در واقع اون شخصیتش رو خرد کرده، وجودش رو اصلا انکار کرده، انسانیتش رو زیر سوال برده. اینه که به اصطلاح این لطمه بسیار بدی میذاره روی به اصطلاح شخصیت فرد، شخصیتش رو لطمه دار میکنه، انسان خورد میشه، احساس به بیماری های دیگه‌ای به اصطلاح دچارش میشه، بیماری خود کمتربینی، احساس حقارت. خب این ما خواستیم که اصلاحش کنیم، بدترش کردیم. اما اگر به اصطلاح گوشش رو یکم مالوندی، رو دستش تنبیهش کردی، نمیدونم گذاشتی روی پا وایسه، نمیدونم از این جور تنبیه‌های به اصطلاح دیگه، که باز این تنبیه ها همین معنا رو میرسونه که ببین ما میخواستیم احترامت کنیم، شخصیتت رو برای ما محترم هست، اما خودت داری خودت رو خرد میکنی. احیانا نیاز هست که همچنین تنبیهاتی رو بچه بشه تا بچه به اصطلاح برای فرار از همچنین مجازات هایی دوباره مثلا اون اشتباهی که زیاد تکرارش میکنه، اون اشتباهی که به اصطلاح نمیخواست راهاش کنه یا به اصطلاح شیطان زیاد گولش میزد و به اون طرف میکشوندش، اون رو به اصطلاح ازش دور کنیم. در مواردی که به اصطلاح همه درمانهای دیگه به اصطلاح جوابگو نبود، تنبیه بدنی، کتککاری هم نیاز تربیتی است. حالا جناب دکتر شما اشاره فرمودید که ما خیلی از مسائل انحرافات اخلاقی که پیش میاد ریشهش بحث تقلید هست و به هر حال رنگ گرفتن فرزند از دور و بری هاست. با این آرزو چه کار باید بکنیم؟ خود این مسئله تقلید از دیگران و تشبیه شدن به دیگران رو چطور ما میتونیم این مشکل رو حل بکنیم و چطور این مسئله رو مد نظرمون باشه که در این بعد به انحراف کشیده نشن؟ قضیه تقلید کردن از دیگران و رنگ گرفتن از دیگران در واقع یک بحث طولانی هست. این بعضی مسائل اخلاقی که توی به اصطلاح خانواده یا توی جامعه هست، ما باید به بچه‌مون شخصیت سازی کنیم در بچه‌مون که هر چیزی رو قبول نکنه، همیشه دنبال خوبی ها باشه، مثل یک زنبور عسل باشه که تنها رو گلهای خوب بشینه و شهد و عسل اونها رو بگیره، در حالی که در گلستان خب خیلی گلها هست، گلهای سمی هم هست، تو مدرسه خیلی بچه ها هست، بچه های خوب هم هست، بچه های بد هم هست، صفتهای خوب زیاده، صفتهای بد هم زیاد هست در جامعه. ما نمیتونیم بچه‌مون رو بگیریم به اصطلاح پکینگش کنیم و نذاریم که هیچ گونه میکروبی بهش برسه، اما میتونیم واکسینش کنیم از داخل که هیچ گونه میکروب خارجی روش تأثیر نذاره. اینه که ما باید کسی که بد کرد، بد گفت، بدی هست، دروغ دروغه، بابا دروغ گفت، نمیدونم آخوند دروغ گفت، نمیدونم بزرگتر دروغ گفت، کوچکتر دروغ گفت. بچه ما باید به این مرحله از رشد بچه‌مون رو برسونیم که دروغ رو دروغ بدونه، بد بدونه، از هر کی سر زد. خب این مسائل رو باید رو بچه‌مون کار کنیم. قضیه‌ای که به اصطلاح در تقلید خیلی باز نمایانتر هست و خطرناکتر هست، اینی که به اصطلاح بچه‌مون نگاه میکنه یه فیلمی رو، یک نمیدونم برنامه‌ای رو تو تلویزیون، تو نمیدونم اینترنت فلان، میاد همون شیوه پوشیدن، همون نمیدونم شیوه اصلاح موش، شکل و قیافه اون رو میاد میگیره. این یک موردی هست که به اصطلاح بچه هنوز احساس خودی نمیکنه، خودش رو گم کرده، میخواد یه خودی برای خودش بسازه. حالا این خود کجاست؟ آقا یک کسی رو دیده تو یک فیلمی، یه پهلوونی لباس چطوری پوشیده بود، من همونطوری میپوشم. یک کارگردان یه تلویزیونی چجوری مینشست، این طرف اونجوری مینشینه. یا حرفی که چطوری حرف میزد، اون حرف رو میخواد به اصطلاح به همون صورت تکرار کنه. یه نمیدونم کلمه‌ای هست تو فلان فیلم یا سریال تکرار شد، اون همون حرف رو تکرار میکنه بدون اینکه
احساس کنه که من یه هویت دیگه ای دارم. ببینید بیشتر این تلویزیون ها و فیلم هایی که بچه های ما نگاه میکنن فیلم هایی هست که اصلا با فرهنگ و دیانت ما سازگاری نداره، چون که ما اصلا یه مدیریت درستی نداریم، یک به اصطلاح برنامه تربیتی درستی در صدا سیمامون در رسانه‌مون نداریم. همه میان هرچی خرت و پرت دارن، هرچی به اصطلاح خزعبلات دارن، اونا رو میریزن جلوی ما. بچه‌مون رو اگر ما نیومدیم درست ساختاریش به اصطلاح داخلی ایمانی اخلاقیش رو درست نکردیم، ساختار فکریش رو خوب نساختیم، اینجاست که بچه ما تقلید میکنه. ببینید تقلید خیلی خیلی چیز مضر و زشتی هست. از زشتیش همین قد بسه که به اصطلاح بدونیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمودن لیس منا من تشبه بغیرنا، از ما مسلمون ها نیست کسی که رنگ بگیره، شباهت بگیره، شکل و قیافش رو به شکل و قیافه ای که شایسته ما مسلمون ها نیست در بیاره. چون فلانی آقا ریششو اینجوری میزد من اینجوری بزنم، چون در فلان به اصطلاح سریال اون خانمه اینطوری به اصطلاح لباس پوشیده بود، غربی بود، غربی به اصطلاح تو بچهای ما اینقدر به اصطلاح تحقیر شدن، اینقدر رسانه بچهای ما رو تحقیر کرده که غربی شده الگو و نمونه، در حالی که همون غربی بیچاره خودش تو همون لجنزاری که افتاده اصلا نمیدونه چی کار کنه، سردرگمه. خود غربی در مسائل اخلاقی، مسائل خانوادگی، مسائل اجتماعی وقتی به ما نگاه میکنه حسرت میخوره. بله ما در خیلی از مسائل عقبیم، در مسائل تکنولوژی عقبیم، اقتصادمون، کشورامون به اصطلاح یه مشت قلدر اومدن همه چیز رو چپاول میکنن، از نظر اقتصادی چند تا خرفت افتادن روی به اصطلاح ملت ها. به قول اقبال 50 تا الاغ یا یه الاغ تو پارلمان باشه چه فرق میکنه؟ همه نشستن از نظر اقتصادی ما رو داغون کردند، از نظر به اصطلاح سیاسی داغونمون کردن، از نظر فرهنگ به اصطلاح ملی داغون شدیم. اما با این وجود از نظر اخلاقی هنوز آموزه های دینی ما زنده است، هنوز خانواده داریم، هنوز یه مقداری از آموزه های اخلاقی فرهنگیمون رو حفظ کردیم. غربی بیچاره همینا رو نداره، داره به حال ما وقتی که میفهمه حسرت میخوره، وقتی که دو کلمه از مرام زندگی ما رو میفهمه میاد اسلام میاره. اون وقت بچهای ما چون که ما خودمون اینا رو درست نساختیم، چهره واقعی آن سوی فیلم رو هم بهشون نشون ندادیم، اون وقتی که میبینیم دختر خانم ما میاد همون لباسی رو میپوشه که فلان بازیگر تو فلان به اصطلاح سریال میپوشید، شکل قیافه اون رو میخواد به مد موی اون رو بگیره، رنگ اون رو ببینه. ببین تو بازار ما تا یه برنامه میاد همه یه عکساش افتاده روی کیف بچه ها، روی نمیدونم لباس های خانم ها، روی نمیدونم چی مدگرایی ما شده انعکاس اون چیزی که به اصطلاح سریال های تلویزیونی به ما میدن. خب این بیانگری چه هست؟ بیانگر اینی که من فرد نتونستم خودم رو بشناسم، من فرزند، من بزرگتر، من خانواده خودی خودم رو ذوب کردم، هویت و ماهیت خودم رو نشناختم، شدم مثل یه خمیر، مثل یه گل که هر کسی میاد این خمیر رو هر طوری که دلش بخواد شکل میده. پس من یه خمیر بیشتر نیستم. اینجاست که نیاز هست ما روی مباحث تربیت ایمانی، تربیت اخلاقی، تربیت فکری خودمون و بچه‌هامون یه مقدار کار کنیم، زندگیمون روی زندگی فعال کنیم، زندگی نونور و عیش و عشرت و کمالیات و دنبال چشم همچشمی و اینا نباشیم. وقتی میایم مسائل رو یکم حلاجیش کنیم. برامون یه مسائلی هست که مثلا دوستان میان روش بحث میکنن آقا موسیقی حرام هست یا حلال هست یا فلان هست. بابا یکم قضیه رو عاقلانه تر به اصطلاح روش بحث کنید. وقتی میایم میگیم مثلا ترانه گوش کردن یعنی چی؟ ترانه گوش کردن یعنی داغون شدن، یعنی اینی که آقا من فرد
همه مشکلات همه خواننده ها، همه شعرهای غم و اندوه و رومانسی که هست، هرچه درد و به اصطلاح بی‌درمونی که تو این شعراشون دارن به خورد من میدن، اینا همه میشه درد من، همه میشه بلای جون من. برای چی میگیم آقا تو قلبی که ترانه و موسیقی و اینها هست قرآن جا نداره؟ ممکن نیست به اصطلاح پلیدی و خوبی تو یه قلب جا بگیرد. نیاز هست که ما مخمون رو درست فعالش کنیم. بعضی از مسائلی که فکر میکنیم که اینا میبینیم که بچه داره درس میخونه، تا من ترانه گوش نکنم، تا صدای موسیقی نباشه، من نمیتونم درس بخونم. یا مثلا میان میگن که آقا فلان موسیقی رو گوش میکنی آرامش قلب پیدا میکنی. خودت رو داری چرا به خودمون دروغ میگیم؟ چرا یه حرفی رو که یک طرف به اصطلاح به خاطر رواج دادن یه فرهنگی، به خاطر یه موسیقار بدبخت اگه نگه که آقا موسیقی من شما رو آرامش میده، کیه که بره بخره؟ خب اون به خاطر بازار خودش، 4 نفر به خاطر نمیدونم بازار خودشون میخوان یه دروغی رو به ما تحمیل کنن، ما نباید دیگه به اصطلاح نشخوار کنیم. هر چیزی که ما میشنویم خب انعکاسی در ما به وجود میاره، یه انفعالاتی رو در ما تحریک میکنه. اگه قرار من همه بدبختی های دیگران رو من حمل کنم، همه به اصطلاح مشکلات دیگران بشه مشکل من، خب من داغون میشم. من خودم زندگی خودم باید بسازم، خودم باشم، شخصیتم رو اینطور باید به اصطلاح بار بیارم که نه احساس کنم که من نمیدونم فلان بازیگر نیست، من از اون هیچی کمتر ندارم، فلان افراد یا فلان شخصیت ها من هیچی ازشون کمتر ندارم. مگه اونا چیشه شاخ و دم دارن که من ندارم؟ خب من از اونا کمتر نیستم. بیام چیکار کنم وقتی که با شخصیت های نمادین، با افرادی که ساخته شدن، چرا هی ما تاکید میکنیم آقا بچه‌هاتون رو با سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آشنا کنید، آقا بیایید بچه‌هاتون رو با رادمردان تاریخ آشنا کنید، با شخصیت هایی که تاریخ ساز بودن؟ مگه اونا چی داشتن که ما نداریم؟ چرا اونا تاریخ ساز بودن بچه‌های ما تاریخ ساز نشن؟ چرا اونها اسمشون تا روز قیامت چون ستاره‌های درخشان تو آسمون میدرخشه و اسم بچه‌های ما تو با 60 سالگی نرسیده بچه‌های ما مرده، هنوز زنده اند اسمشون مرد، به اصطلاح هیچ ذکری ازشون نباشه؟ نه خیر. ما وقتی که بیایم یکم سرمایه گذاری کنیم، یکم خودمون رو خسته کنیم در ساختن بچه‌مون، یکم صبر کنیم، به مراحلی خواهیم رسید که هیچ کس نرسیده. چون که امکاناتی که ما داریم خیلی از گذشتگان نداشتند. پس ما میتونیم بچه‌هامون رو، آینده خودمون رو خیلی به مراتب بهتر از اون چیزی بسازیم که به اصطلاح افراد تا 200 سال پیش، 300 سال پیش و 1000 سال پیش میکردن. امکاناتی که ما داریم اونا نداشتن و به اصطلاح فضای رشدی که ما داریم هم اونها نداشتن. فقط ما نیاز هست که خودمون رو درک کنیم. تو جنجال زندگی مثلا پدر مادرها همشون غمشون آقا چی هست؟ خونه ساختن، ماشین خریدن، کمالیات زندگی رو برآورد کردن. بابا بچت با نمیدونم 100 تا تلویزیون و 4 تا ماشین داشتن تو خونه و 5 تا خونه داشتن، بچت رشد عقلی نمیکنه، بچت از نظر اخلاقی ساخته نمیشه، بچت آیندت نمیشه. رو مسائلی که باید سرمایه گذاری کنیم کار نمی کنیم، میایم رو مسائل به اصطلاح فرعی کار میکنیم. قضایی دیگه‌ای که مثلا در مبحث تربیتی خیلی حاد هست، به خصوص برای جوان‌ها و نوجوان‌ها، میبینیم دخترای ما شدن پسر، پسرامون شدن دختره رو میبینی به اصطلاح نحوه به اصطلاح آرایش موش، نحوه پوشیدن لباسش. الان لباسش زن و مرد میبینیم که یکی شده، مانتوها میره بالا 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 تا الان شده به اصطلاح مثل تیشورت و نمیدونم لباس به اصطلاح پسران. آدم بعضی از لباس ها هست که اصلا آدم از دیدنش خجالت میکشه. تو مسجد میری نمیدونم پسره اومده نوجوان یک نمیدونم لباسی شلواری یا نمیدونم جینزی پوشیده که نصف به اصطلاح عورتش بیرون هست. کمربندش یادش رفته ببنده.
کمربندش نمیدونم تو کجا بسته شده است یا باز است، یا یه همچین حالت افتضاح. دختر خانم ها رو نمیدونم، یعنی فکر دختر ما چی شده که آقا این کاکلش رو چجوری بیاره بذاره بیرون، همه هم و غم شده. چی این بیانگری چی هست؟ بیانگر تو خالی بودن، اینی که هدف از زندگی نداره، نمیدونه چرا زنده است، خانواده نتونسته اون رو تربیت کنه، محیط نتونسته اون رو تربیت کنه، جامعه نتونسته، مدرسه نتونسته. آخه مدرسه ما خالی، محیط ما خالی، جامعه ما خالی، رسانه ما خالی، پدر و مادر بی سواد. خب نتیجهش همین شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و چرا روی این مسئله خیلی اهتمام میذارن که لعنت میکنه خداوند اون زنایی رو که خودشون رو تشبیه مردا میکنن، لعنت خداوند بر اون مردایی که خودشون رو تشبیه به اصطلاح زنا میکنن، حرام بودن لباس مثلا لباس ابریشم و نمیدونم طلا و اینا برای مردا. آخه اینا پیامدها داره. خب این الکی که نیست. هر چیزی که توی شریعت ما اومده بر اساس اون ساختار جسم انسانی هست، نیاز انسانی هست. تو وقتی که مخالف اون میری، خب خشم و غضب الهی رو برای خودت میخری. چرا خداوند پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که افرادی هستند که خداوند هم صبح برشون خشم گرفته، هم بعد از ظهر بعدشون خشم گرفته. از جمله اون افراد کیا هستند؟ اون زنایی که خودشون رو به شکل مردا در میارن و مردایی که خودشون رو به شکل زنا در میارن. بابا یعنی چی؟ گم شدن خود، هویتش رو گم کرده. دختره فکر میکنه که اگر به اصطلاح به شکل پسرا بیاد خیلی دیگه رشد میکنه، دیگه خیلی تو چشای مردم بزرگ میشه. یعنی چون که بزرگی و رشد و اینا رو تو پسرا میبینه، در مقابل پسره فکر میکنه که هرچی شبیه دختر بشه، ببینید راه رفتنش مثل دخترها، نمیدونم لباشو رنگ میکنه، آرایش صورت که کلا در آرایش صورت که خیلی از پسرها دارن رقابت میکنن با خواهرها، با دخترها کلا کم نیارن. از دماغ کشیدن و پروتز گذاشتن در لب و ابرو باریک کردن و صاف و صوف کردن صورت با 8 تا تیغ و انواع اقسام کرم و یه ماتیک کم مونده دیگه بزنن که اینم بشن مثل دخترها. متاسفانه. خب این بیانگری چی هست؟ اینا خیلی بیماری های بسیار بدی هست، بیماری های روانی هست. اینا مشکلات روانی دارند. بچه‌ای که احساس حقارت میکنه در خودش، این باعث میشه که غده های مردونگی در اون دخترها رشد کنه و در پسرها غده های به اصطلاح زنونگی. اینا میشن پسر زن نما یا دختر مرد نما. این دختر هرگز نمیتونه یه خانم درستی باشه برای خانواده. چرا آقا؟ دختر غربی نمیتونه حامله بشه، مگه نمیخواد؟ بعضی از بچهای ما فکر میکنن اونا نمیخوان حامله بشن. بابا اونا بیچاره‌ها در به در دنبال حمل میگردن. وقتی یه زعبسرا دختری تو خیابون شکمش بالا میره، 100 تا جوون به جون هم میافتن که آقا این از منه. خب هر که میرن باز 1001 آزمایش میدن تا ثابت بشه که این مال فلانی بوده. و وقتی که هم اون خانواده و اون محیط و اون اصلا کشور به رقص میفته که یه دختری شکمش بالا اومد. اونا نه این که نمیخوان، اونا میخوان، اما چرا به این روز افتادن؟ چون که دخترشون شد به اصطلاح پسر، خواست به اصطلاح پسر بشه، پسر نشد، اما صفات پسری درش پیدا شد. خب الان دیگه سینه‌اش بالا نمیاد. چرا سینه دخترای اونا بالا نمیاد؟ چرا مجبورن برن سینه‌شون رو با پاره کنن، بادکنک بزنن تو جای سینه‌شون؟ خب مشکل از کجا پیدا شده؟ چرا مرداشون باز برعکس؟ مرداشون سینه‌شون میاد بالا. خب مرداشون میبینی شکلشون مثل رفتارشون، گفتارشون، حرکتشون مثل دخترها شده. خب این بیانگر یه بیماری های عمیق هست. چرا ما میکنیم اون چیز منجلابی که دیگران توش افتادن، غرق شدن، اون رو ما بیایم تکرارش کنیم؟ وقتی خداوند تو رو به عنوان یک موجود انتخاب کرد. ببینید خیلی زشته که ما بیاییم مثلا یک حیوانی رو الان مثال میزنیم،
یک مثلا گاوی رو بیاریم به شکل یه میمون در بیاریم، خیلی زشت میشه، همه بهش حالت اشمئزازی به انسان دست میسه وقتی نگاش میکنی. بابا گاوه در گاو بودنش عزیزه، زیباییش در گاو بودنش هست. نمیدونم گل زیباییش در گل بودنش هست. گل بیایی نمیدونم شکل دیگهش در بیاری زشت میشه. هر چیزی در جای خودش، هر سنگی در جای خودش سنگینی داره. شما رو وقتی خداوند این مکانت رو داد، این شرافت رو داد، این عزت رو داد، شما رو خداوند اوورد یک دختر خانم ناز آفرید، چرا میخوای خودت رو مسخ کنی بشی یه چیزی دیگه، موجودی دیگه که اصلا شناخت نداره؟ تو پسر نخواهی شد، اما یه موجودی میشی مثل همون کبکی که خواست بسا کلاغ بشه، نه راه رفتن خودش هم فراموش کرد، راه رفتن کلاغ را هم یاد نگرفت. خب همچنین این پسر، آقا پسر، خداوند تو رو پسر خلق کرد، زندگی زیبایی در پسر بودنت هست. ببینید همین مثلا محاسن زیبایی که خداوند به آقایون داده چقدر زیبایی داره، چقدر همین چهره آقای سلیمانی رو میبینه آدم لذت میبره، زیبایی و نور و محاسن خودش. ام مؤمنین حضرت عایشه صدیقه وقتی قسم میخورد میفرمودن والذی جمل الرجال باللحى، قسم به اون خدایی که مردان رو با محاسن زیباشون زیبایی بخشید. زیبایی مرد تو مردونگیش هست، زیبایی زن تو زن بودنش هست. هر وقت که زن به اصطلاح اومد شکل مرد رو گرفت، ببین چقدر زشت میشه، اصلا آدم نمیتونه نگاش کنه. همونطور هم وقتی که مرد بخواد به اصطلاح خودش رو به شکل زن در بیاره، ببین چقدر زشت میشه. مردم وقتی نگاش میکنن، وقتی تو خیابون میری به اصطلاح ماتیک زدی، شکلت رو مثل خانوما نگاه کردی، وقتی مردم نگات میکنن، نگاه مردم به خاطر چی هست؟ خب مردم یه چیز به اصطلاح یه چیز شاذ دیدن، دارن نگاش میکنن. تو وسط خیابون یه میمونی رو بذاری همه مردم نگاش میکنن، نه به خاطر اینکه میمون یه ویژگی خاص خودش رو پیدا کرد. میمون تو جنگل هست اما کسی نگاش نکرد، چرا؟ چون طبیعی بود. اینجا که اومد چون شاذ هست دارن نگاش میکنن به شما. خب این برمیگرده به چی؟ برمیگرده به این گونه افراد در خودشون خوردن. این افراد هویت ندارن، احساس خود کمتر بینی دارن، یه بیماری هست این. میخواد که مردم تماشاش کنن، میخواد مردم در موردش حرف بزنن، میخواد مردم نگاش کنن. خب چیکار میکنه؟ این شکلک ها رو در میاره، درست مثل یک میمونی که به اصطلاح تو خیابون میارنش شکلک در میاره تا مردم دور برش جمع بشن. چرا؟ از انسانیت خودمون، از شخصیت خودمون، از این مکانت خودمون، لقد کرمنا بنی آدم، از این کرم و مکانتی که خداوند به ما داده، از این بیایم پایین و بشیم چی؟ بشیم یک دلغک، بشیم یک میمون که مردم تماشامون کنن. این شایسته است؟ خیلی ممنون جناب دکتر. حقیقتش دردهای زیادی است. من داشتم اتفاقا یکی دو تا از پیامک‌های رو که اومده در این باب بررسی می‌کردم که کاملا مرتبط است با همین بیماری‌هایی که شما فرمودید، بحث روانی‌ها و ضعف شخصیتی. اجازه بدید اینها رو من بعد از اینکه میام برنامه مطرح بکنم که بینندگان عزیزم خسته نشده باشن و بازم یادآوری می‌کنم که هر سوالی که شما بینندگان عزیز در موضوع برنامه یا موضوعات مطرح شده در سفره دل دارید، با ما میتونید مکاتبه بکنید از طریق ایمیل، از طریق پیامک کانال و یا پیامگیر صوتی. ان شاءالله همه اینها رو ما سر فرصت اینها سوالهای شماست چند تا برگه است حتما مطرح خواهیم کرد. میام برنامه میبینیم، برمیگردیم همچنان با شما هستیم با موضوع تربیت فرزندان و ریشه‌یابی مشکلات و طرح راه حل های اون. أوحى به الله وحيا ففاض نورا وأحيا به الموات فكان الدنيا المراتل عليا دنيا المراتل عليا وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا فكان الدنيا المراتل عليا
دنيا المراتل عليا وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا فكانت دنيا المراتل عليا دنيا المراتل آیا دلمرده‌ای که ما او را زنده گردانیدیم و برایش نوری قرار دادیم که در پرتو آن در میان مردم راه می رود مانند کسی است که در تاریکی به سر می برد و نمی تواند از آن بیرون بیاید؟ این گونه کارهای کافران برایشان آراسته شده است. وصال حق مرهمی بر دلهای بیمار. بعد سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. انشاءالله که از صراحت لهجه برنامه ما مخاطبین محترم دلخور نشده باشند و طبیعت برنامه سفره دل همینطوریه دیگه. به هر حال صراحت لهجه یکی از امتیازات صحبت‌های زیبای جناب دکتر هست و سیاست برنامه ما همین هست دیگه. و به هر حال خوب نیست دیگه، زشته که آدم خودش رو شبیه جنس مخالفش کنه، خیلی زایه است، واقعا زشته دیگه. و انشالله که ما در جمعمون این چیزها رو نداریم، اما به هر حال هست در جامعه ما دردهایی که بعد اینها رو جلوگیری کنیم ازش و بعد یعنی به خودمون بقبولونیم که ما یک شخصیت مستقل داریم، ما یک شخصیت به حال متفاوت داریم و شخصیت ما برای ما مهمه و نباید از ملتبس شدن یا تعبیر ساده تر استفاده کنیم، زینت گرفتن با اون هویت اصلی خودمون، مزین شدن با اون شخصیت اصلی خودمون خجالت بکشیم. چرا خجالت بکشیم؟ و به هر حال بعد این رو جا بندازیم در جامعه، بعد نگیم که مردم خوششون نمیاد، مردم نمیدونم مسخره میکنن، اگر خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو و از این افکار و صحبت‌های پوچ و تو خالی. گرچه متاسفانه ضرب مثل هم شده این در بین ما، اما به هر حال حقیقت زندگی این هست که ما از خودمون یک شخصیت داریم، یک حقیقت داریم، یک به هر حال هویت داریم و بعد اینها رو مد نظرمون باشه. تربیت ایمانی از مهمترین مواردی است که در تربیت فرزندانمون باید مد نظرمون باشه و همچنین تربیت اخلاقی در مرحله دوم، تربیت اخلاقی که خودش یک بحث بسیار مفصل است و مختصراً به نکات مهمی جناب دکتر اشاره فرمودن. جناب دکتر در بعد تربیت جسمی، اگر شخصی، حالا شما گفتید که ما هم پیازداغش رو زیاد کردیم، کسانی که به سر صورتشون زیاد اهتمام میدن، خب حالا این آیا منافاتی داره با این که من نوعی حالا چه خودم چه به عنوان بزرگتر برای فرزندان خودم و زیر دسته خودم اهتمامی بدم به جسم اونها و زیبایی ظاهری اونها؟ بله، واقعا این نقطه هم بعد مهمی هست در قضیه تربیت فرزندان. وقتی که ما میگیم تربیت جسمانی، خیلی وقتا باز چون که اصلا فرهنگ سازی منفی شده در جامعه، تا میگیم تربیت جسمانی، الان اگر بعضی از نوجوانای ما نشستن همه بازوهاشون رو نگاه میکنن، چفتش بالا میکنن که چقدر بازو گرفتن، چقدر به اصطلاح جسمشون به اصطلاح گنده شده. در واقع قضیه تربیت جسمانی یعنی اینه که ما فرزندانی نیرومند، قوی، سالم، پرشور و شوق، چست و چابک و قبراق داشته باشیم. نه اینی که به اصطلاح بریم بازوامون رو باد کنیم یا سینه‌هامون رو باد کنیم. الان مثلا امروزه ببینید حتی به خاطر همین شکل نمایی و همچین گنده شدن و عضلانی شدن میرن نمیدونم
سرم‌های خاص مثلا تزریق میکنن که جسمشون باد کنه بشن مثل یه قورباغه چاقلو. نه اینجور نیست. قضیه رسیدن به جسم خب مهم هست. مثلا المؤمن القوی خیر و احب الی الله من المؤمن الضعیف. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که مؤمن قوی پیش خداوند عزیزتر هست و محبوبتر هست از مؤمن ضعیف. و همیشه در سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ما این مورد رو داشتیم که نوجوانها اصلا تا الان توی مدینه منوره مسجد سباق رو داریم. مسجدی همون منطقه‌ای است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جوانها میرفتن اونجا مسابقات اجرا میکردن. آقا اسب سواری، آقا کشتیگیری، آقا نمیدونم تیراندازی، اون چیزایی که شایسته است. ورزش هایی که شایسته مرداست مال مردا، ورزش هایی که شایسته زن هاست مال زن هاست. خب نباید به اصطلاح بگیم به جسممون کوتاهی کنیم. نه خیر، از نظر خورد و خوراک باید به جسممون برسیم، فرزندامون صالح باشن، میوه‌جاتشون درست باشه، سبزیجاتشون در حد امکانی که به اصطلاح برای هر فردی مهیاست. رزق و روزی ها رو خداوند میده و اون رزق و روزی که دادیم ازش استفاده کنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما این مسئله رسیدن به خانواده، خرج کردن به خانواده رو ببینید چطور مطرح میفرمایند. آقا در راه خدا انفاق کردن خوبه. آقا یک کسی اسیر هست، زندانی هست، نمیدونم نیاز هست که مبلغی پرداخت بشه، آزاد بشه، یعنی یک برده هست میخوای آزاد بشه، یا آدم معتادی هست نیاز به مبلغی ما از این برده اعتیاد هست شما میخواید آزادش کنید، کار خیلی خوبی هست. آقا اگر یک مسکین ناداری هست به این انفاق کنی، در راه خدا بهش کمک کنی، خیلی به اجر زیاد داره. از همه اینها اگر شما پولت رو، مالت رو بر خانوادت مصرف کنی، اجر و پاداشش بیشتر. ببین چقدر حائز اهمیت هست که ما از نظر به اصطلاح انفاق به خانوادهمون کوتاهی نکنیم. انفاق به خانواده کوتاهی نکردن یعنی ریخت و باش به راه انداختن نیست. یعنی به اصطلاح خودمون رو غرق دنیا و کمالیات دنیا و چشمی در آوردن نیست. غذای درست بخوریم، غذای به اصطلاح سالم بخوریم، اون چیزی که در توان داریم به اصطلاح خودمون هم بخوریم، به دیگران هم برسونیم، به دیگران هم کمک کنیم، خودمون در حد نیازمون و کوتاهی در این باب نکنیم. کفى بالمرء اثما ان یضیع من یقوت. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که از بدترین گناهان و کوتاهی اینه که انسان بیاد اون کسایی که زیر دستش هستن، خانواده‌اش، بچه‌هاش، اونایی که زیر دستش هستن، اونا رو ضایع کنه، بهشون نرسه، غذاشون کمبود غذا داشته باشن، بیماری‌های که نتیجه کمبود غذا است بیاد بهش برسه. و در عین حال در خورد و خوراکمون محترم باشیم. خورد و خوراک اینی که به اصطلاح بیایم روی به اصطلاح غذا، بهترین غذا رو سفره میذاریم. رو سفره برای بچه‌مون ماهی میاریم، گوشت میاریم، نمیدونم مرغ میاریم، آقا سبزیجات میاریم، میوه‌اش رو میاریم، در کنارش یک به اصطلاح بطری پپسی یا کوکاکولا میاریم که آقا هر چه خوردید همه داغون. نه اینکه داغون 100 تا بیماری دیگه هم. خیلی ما واقعا مسخ شدیم. فرهنگمون یک فرهنگای مسخ شده به خودمون داریم تزریق میکنیم. آقا میایم مهمون میاد، احترام مهمون 100 نوع غذا براش درست میکنیم. در کنار 100 نوع غذا میایم 4 به اصطلاح نوشابه میذاریم یا به اصطلاح چیزایی که به اصطلاح برای صحت مضر هست. خب جناب دکتر، هم موضوعی که شما مطرح فرمودید، چون این کمی خیلی شایعه، من یکم بیشتر درباره صحبت بکنیم. خب الان در پذیرایی از میهمان ها حتی شاید پزشکی همین کارو بکنه، پزشکی هم مهمون دعوت میکنه خونه خودش و سر سفره هر چقدر مثلا پررنگ باشه سفره و چرب و نرم باشه، اما حالا یا یک نوشابه‌ای به هر حال یک آب میوه‌ای، حالا آب میوه که نه بیشتر این نوشابه‌های گازدار از اینها نباشه، خب طرف میگن که بی احترامی کرد، کوتاهی کرد. به هر حال خیلی از این عرفات تو جامعه هست دیگه.
حالا مجبوریم بیاریم دیگه. و خب غیر از این مورد حتی خود این آگاهی که این مضر هست رو از کجا باید پیدا بکنیم؟ از کجا خبر بشه خانواده‌ای که مثلا این غذا این نوشیدنی این خوردنی برای فرزند مضر هست؟ خب این آگاهی رو از کجا ما پیدا بکنیم؟ قضیه به اصطلاح مشروبات گازدار متاسفانه یه فرهنگ غلطی هست که در جامعه ما رواج داره. خب رواج هم میدن دیش، اون به اصطلاح اون گردن کلفتی که نشسته و به اصطلاح این کوکاکولا و پپسی و اینا رو رهبری میکنه و اینا رو میفروشه. حالا شما ببینید در یک کشور چقدر اینو فروش دارند. این سرمایه هنگفتی که دارن به جیب میبرند از به اصطلاح داغون کردن این ملت و هزار بیماری به جون این ملت انداختن و پر رونق کردن بازار بیمارستان های خصوصی و کلینیک ها. خب اینا ساکت نیستن، اینا که دیگه به اصطلاح نمیخوان که بازارشون خراب بشه. اما خب ما عقل داریم. وقتی که من نوعی نیارم روی سفرم نذارم و به بچه‌ام بفهمونم که چرا و این چقدر خطر داره، آقا در جامعه های دیگه‌ای که رشد کردن این سوال مطرحه که آقا اگه کسی نوشابه پپسی یا کوکاکولا خورد بعدش میتونه بره نماز بخونه، نمازش جایز است یا نه؟ باید صبر کنه که آثار منفی این از جسمش پاک بشه و وضو بگیره و خودش رو پاک کنه، بعدش بره روی سجاده نماز بشینه. یعنی جوامع دیگه دارن رشد میکنن، میفهمن که چه اضراری اینا داره، چه خطرهایی داره برای جسم، برای عقل، برای بعد ازش کنار میرن. اون وقت ما داریم، شما میفرمایید که حتی پزشک ما این کارو میکنه. پزشک ما وقتی این کار رو میکنه این دلالت بر چی داره؟ دلالت بر این داره که این پزشک ما از نظر فکری، از نظر فرهنگی رشد نکرده. این پزشک ما یا این آدم سواددار ما یا این آدم با فرهنگ ما داره تقلید به اصطلاح تو تیوار تقلید میکنه از جامعه دیگه. یه نقطه‌ای هست که من این رو بارها تأکید کردم و الان هم از شما اجازه میخوام که به افراد با سواد، به افراد با فرهنگ جامعه این نقطه رو متذکر بشم. عزیز من، این سوادی که تو داری این زحمت و عرق پدر و مادرت نیستا. این نمیدونم عقل و درایتی که تو بهش رسیدی این از بزرگی و همت خودت تنها نیستا. خودت زحمت کشیدی، بله رو چشم. پدر و مادرت زحمت کشیدن، بله رو چشم. این جامعه بزرگ چی؟ این جامعه بزرگی که آقا برات معلم رو مهیا کرد، این جامعه بزرگی که برات بهترین آموزش رو مهیا کرد، این جامعه بزرگی که این همه زحمت رو برات کشوید. هر روزی که میرفتی تو این خیابون و میرفتی تو مدرسه و میومدی 100 نفری که به شاباش میگفتن و تشویقت میکردن اینا رو حق دارن. این حق جامعه رو ضایع کردی. اگر شما آدم عاقل، شما آدم با فرهنگ بیایید یک فرهنگ نادرست رو در جامعه تکرار کنی و بهش عمل کنی، در واقع شما به حق این جامعه خیانت کردی. آقایی که به اصطلاح سواددار هست، با فرهنگ هست، میاد نوشابه میخوره، میاد نمیدونم سیگار میکشه، میاد نمیدونم این کار بد میکنه، این نه تنها خودش رو داغون کرده، در مقابل خودش مسئول هست، حتی در مقابل این جامعه مسئول هست. این جامعه داره به این نگاه میکنه. یه معلمی که داره مثلا نوشابه میخوره، سیگار میکشه، در مقابل این جامعه مسئول هست. این فرزندی که بهش نگاه میکنه، این شاگردی که نگاه میکنه و فکر میکنه این کار درستی انجام میده، خب این حقش رو تو داری ضایع کردی، تو بهش خیانت کردی. آقا این مسائل رو باید خیلی ساده نگیریم. اینا ما رو وقتی هممون آقا متفقیم بر همه، پزشکی و همه به این نتیجه رسیدن آقا مشروبات گازدار برای جسم انسان مضر هست. آقایونی که مثلا مشروبات گازی میخورن از غذا هیچ استفاده ای نمیبرن. چرا؟ چون این مشروب بیاد معدهشون رو تنبل میکنه، خمار میکنه، غذایی که خوردن ویتامینش همینجور دفع میشه میره، بعدش معده عادت میکنه، کارش رو مثلا نمیتونه درست انجام بده. یه مدتی که عادت کرد، بعدش اگر مشروب گازدار نخورد، پیپسی و کوکا نخورد، زخم معده میگیره. نمیدونم آب میوه های دروغی که هم به اصطلاح تو بازار اومده همش مواد شیمیایی. خب به جای این بیاییم
یه چیزی مفید بخوریم. همین پولی که میدی مشروب گازدار میخری، آقا 2 تا هندونه بخر، آقا 4 تا سیب بخر، آقا 4 تا میوه درست بخر بخور خودت و هم بچه‌هات، به اصطلاح صحتتون خوب بشه. این مسائل خیلی مهم هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند ما ملأ آدمی وعاء شر من بطنه. هیچ انسانی، هیچ ظرفی نیست که شما بیایید، بدترین ظرفی که شما پرش میکنید شکمتون هست. پس این ظرفی که به اصطلاح وقتی ما پرش میکنیم پیامدها داره. بیماری ها همه از همین شکم هست، همه بدبختی هامون از همین شکم هست. حالا چرا نمیدونیم درست بهش برسیم؟ خداوند یه نعمت خوب داره. آقا همه مینالیم نمیدونم زخم معده داریم، آقا نمیدونم بیماری شکر و قند داریم، آقا بیماری نمیدونم چربیمون بالا رفته، فلان بالا رفته. خب چرا بالا بره؟ چرا خودمون رو داریم خودمون رو ذب میکنیم؟ از یه طرف به اصطلاح چیزای غیر مفید مضر بهداشتی میخوریم، بعدش که به اصطلاح عواقبش هست باز در به در یه به اصطلاح 10 تا میدیم برای خوردن این، 200 تا میدیم باز برای علاج و درمونش نمیشیم. هی در به در دنبال بیمارستان و از این بیمارستان به اون بیمارستان. این مسائل رو باید مراعات کنیم در به اصطلاح ساختار جسمی فرزندامون. بیمار شدن هر چیزی بیماری هم نیست، به خصوص خانم ها تا یه چیزی به صورت احساس میکنن پسرشون یکم بچهشون یه چیزی شده احساس میکنن، وهم دارن، میرن. آقا 97% از بیمارانی که به پزشک مراجعه میکنن بیماری ندارن. یعنی از هر 100 نفری که به پزشک مراجعه میکنه تنها 3 تاش بیمارن. خب به اصطلاح بچه‌هامون رو هی نریم دارو خوردشون بدیم، مواد شیمیایی خوردشون بدیم. بیمار شدن بله، بیمار هم شدن باز هم پیش یک پزشک عاقل، نه یه پزشکی که به اصطلاح تومار به اصطلاح دارو می‌نویسه و ما میگه. دامپزشک. بله. یک پزشک نه دامپزشک. ببریم پیش یه پزشک و به اصطلاح باش مشوره کنیم. اگه به اصطلاح کمبود چیزی تو جسمش هست سعی کنیم این رو با غذا درمانی، با غذا، با نمیدونم درمون‌های به اصطلاح که خودمون بلدیم، همون درمون‌های محلی خودمون، نمیدونم فلان تلخی و فلان نمیدونم پوست انار و فلان و از این چیزا بهشون بدیم به جای اینکه دارو بدیم. دارو درسته که دارو به اصطلاح درمان یک بیماری هست، اما خود دارو 100 تا بیماری دیگه به همراه داره. دارو رو فقط در مواردی که نیاز هست، فقط در اون موارد به اصطلاح استفادهش کنیم و برای هر دردی خداوند متعال یک درمونی گذاشته. ناامید نشیم. آقایونی که به اصطلاح خانواده‌هایی که بچه معلول دارن، آقا بچه معلول داشتن عیب نیست. بچه به دنیا اومد مشکل داره، از نظر ذهنی مشکل داره، از نظر نمیدونم دستش کجه، دماغش کجه، نمیدونم آقا مو نداره، آقا نمیدونم گوشش سنگینه، چشمش کم سو است. خب دنبال درمونش میریم. خب درمون هم حدی داره. یه بیماریایی هست که به اصطلاح درمون نداره، علاج نداره. خب نه به اصطلاح پزشکی تا حالا نتونسته کاری بکنه. این بچه رو دیگه تحقیرش نکنیم. این بچه رو به همون طوری که خدا به ما داده، این نعمت الهی است، امانت الهی هست. خداوند به شما داده این نعمتی هست، شکر نعمت کن. خیلی ها همین بچه رو ندارن و آرزوش رو دارن. خب الان یه آزمایش الهی هست، یه قدر الهی هست، با این مردونه پیش بیا و این بچه رو نیا به اصطلاح صد راهش نشو. نه آقا بچه من یه مقداری پاش کجه، پس من ببرم به اصطلاح پیش مدرسه نمیدونم خصوصی معلولان فلان و فلان. این مزخرفات چیه؟ بذار این بچه جزئی از این جامعه است. این بچه ای که یه پاش کجه، گوشش سنگینه، نمیدونم کمرش خمه، فلان مشکل رو داره، این در کنار این مشکلی که داره 100 تا قدرت دیگه داره که این رو جبران میکنن. بذار این خودش رو تو جامعه به اثبات برسونه. اینقدر این رو به اصطلاح تشویقش کن، اینقدر در خودش واکسینش کن که دیگه مسخره های بچهای دیگه، تحقیرهای دیگران اصلا روش اثر نمیذاره. بذار که خودش پای خودش وایسه. این میخواد فردای جامعه کسی واسه خودش باشه،
نه اینکه تو ببری این رو بسیار پرتش کنی یه گوشه جامعه با یک مثلا همه معلولان و همه بیماران رو بگیری یه جایی جمعشون کن، این رو با بدتر از این خودش مثلا جمعش کن که اونجا باز بیشتر اذیت بشه، احساس کنه که من جزئی از این جامعه نیستم، من در حاشیه باید زندگی کنم، من درد این جامعه رو نمیخورم چون که من فلان معلولیت رو دارم. نه خیر، تشویقش کن، بندازش مثلا تو ورزش، تو دو میدونی، تو هر چیزی مثلا حرف خودش رو بزنه، تو همون با همون مثلا کمی که داره. ببینید خداوند متعال داره به ما میگه که وعدوا لهم ما استطعتم من قوه. ما در یک ستیز بین حق و باطل هستیم. بچه‌هامون رو آماده کنیم برای اینکه مؤمن قوی باشن و پیش خداوند عزیز باشن. تربیتشون کنیم بر جدیت، بر مردانگی، بر شهامت، بر دلیر بودن. نه اینکه بیایم بچه رو به اصطلاح نازک نارنجی و نانا رو لوس بار بیاریم که دردی برای جامعه نخوره، نتونه فردای قیامت فردا کی تامین کرده؟ شما مادری که بچه رو اینقدر لوسش میکنی، کی گفته که شما فردای زندگی هستی؟ خب رفتی مردی و رفتی این بچه بیچاره رو گذاشتی همینجور لوس و نانور. حالا چیکار کنه؟ چطور رو پای خودش وایسه؟ چطور با این جامعه بزرگیش که توش که هزار مشکلات هست، هزار گرگ هست، با اینا در بیفته؟ بذار از همین در کنارش باش و اون رو اونطور شجاع، دلیر، بذارش ورزش کنه، بذارش. اونم وقتی میگیم ورزش یعنی ورزش یه چیزی که برای بچه مفید هست، نه یه چیزی که وقت بچه رو به اصطلاح ضایع میکنه. بچه‌م رو فرستادم ورزش. ورزش چی؟ ورزش پینگ پونگ. یعنی چی؟ پینگ پونگ میخواد براش چی بشه؟ عضله براش میاره، صحت میاره، نمیدونم جسمش رو قوی میکنه. با یه توپک کوچولو بچه رو بازی دادن، وقتش رو ضایع کردن که نشد با ورزش. بفرستش شنا کنه، بفرستش نمیدونم ورزش‌های رزمی یاد بگیره، بفرستش به اصطلاح بتونه روی جسمش به اصطلاح اعتماد کنه، بتونه واسه خودش کسی باشه، واسه خودش مردی باشه، برای سختی‌های روزگار باش بتونه دست و پنجه نرم کنه. وقتی میگیم تربیت جسمانی یعنی این، یعنی اینی که یک بچه یه فرزند، چه دختر چه پسر، یه فرزند شاد، یه فرزندی از نظر جسمانی سالم، یک فرزند نیرومند، یک فرزندی که میتونه برای خودش شخصیت داشته باشه، یک شخص باشه تو جامعه. اینجور فرزندی رو بیاریم به جامعه تحویل بدیم. فردای جامعه رو ما نمیدونیم. الان ببینید این جامعه‌ای که ما داریم میریم، ماییم، یعنی به اصطلاح 4 تا سیاستمدار خرفت ما اومدن کشور همسایه عراق رو آتیش زدن، سوریه رو آتیش زدن، یمن رو آتیش زدن. فکر میکنیم این آتیش فردا خونه ما رو نمیگیره؟ مایی که داریم سنگ میزنیم به شیشه، به خونه همسایه و خونه خودمون همش از به اصطلاح شیشه است، خب فردا خونه شیشه ما رو هم میشکنن. برای این فردا بچه‌مون رو آماده کنیم بتونه به رو خودش وایسه، بشه یک انسان مفید، فردای زندگی بتونه خودش رو مدیریت کنه، بتونه خانوادهش رو مدیریت کنه، جامعهش رو مدیریت کنه. نه اینه که به اصطلاح بیفته مثل یک روباه شل و نتونه به اصطلاح خودش رو تکون بده. خیلی ممنونم جناب دکتر، استفاده کردیم واقعا از فرمایشات گرانقدر شما. اجازه بدید به همین قدر بسنده بکنیم در موضوع تربیت فرزندان در این برنامه، به خاطر اینکه من قول دادم به پیامک‌های عزیزان هم به پاسخشون برسیم. یک فاصله کوتاه میگیریم، به همراه شما بینندگان عزیز. بخش پایانی رو اختصاص میدیم به پاسخ به پیام‌های شما عزیزان در موضوعات مختلفی که برای ما فرستادید.
هدي الحبيب يقودني وبنوره تصفو الحياة. سار في درب النبي صحب وأشراف تقى. قوموا إلى درب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هنگامی که انسان از دنیا می رود عملش قطع می گردد مگر سه چیز: صدقه جاریه یا علمی که سود آن به مردم برسد و یا فرزند صالحی که دعاگوی وی باشد. الحبیب یقودنی و بنوره تصفو الحیاة. سار فی درب النبی صحب و اشراف تقى. قوموا إلى درب المضي نسمو ونرقى في علا. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. میتونید پیام‌هاتون رو برای ما بفرستید از طریق ایمیل، از طریق پیامک و یا پیامگیر صوتی کانال و یا صفحه سفره دل در فیسبوک. جناب دکتر، بیننده عزیزی پرسیدن که با سلام به شما عزیزان و علیکم السلام، سوالی داشتم که خواهش میکنم پاسخش رو بهم بدید که من به اجبار خانواده‌ام با مردی که 1 سال از خودم کوچکتر است ازدواج کردم و علاقه‌ای به او ندارم. پسری که با او ازدواج کردم از اول میدانست که او را نمیخواهم، اما باز منصرف نشد. من نمیتوانم با او زندگی خود را ادامه بدهم و میخواهم که از او جدا شوم، اما او حاضر نیست که من را طلاق بدهد. چه کار کنم؟ علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خواهر عزیزی که این سوال رو مطرح کردن، ببینید یک چیزی هست که من میخوام، یه چیزی هم هست که جامعه خواسته، حالا به من تحمیل شده، حالا من احساس میکنم. این مشکل این خواهر در واقع خواست و نخواست اون فرد نیست. این خواهر الان رک و پوست کنده. شما ببین، شما یه شوهر میخواستی، اما یه شوهری میخواستی که توی مثلا خواب و خیالت واسه خودت طراحی کرده بودی، خب اون نرسید. پدر و مادر این رو به اصطلاح صلاح دیدن که یه شوهری که به اصطلاح براش انتخاب کردن، حالا 1 سال از خودت کوچیک‌تر هست فلان هست، این مسائل عمر زیاد مطرح نیست. الان شما روی واقع هستی. یه راهش این است که شما بیایید داد و فریاد به راه بندازی و از این آقا پسر جدا بشی. خب جدا شدی، الان اسم شما هست زن بیوه. حالا زن بیوه هم خریدار نداره. شما بیا، احتمال هست که دوباره ازدواج کنی؟ خیلی احتمالش کم. اون کسایی که قبلا به شما شاید وعده ای دادن یا شما امید داشتید بیان، الان دیگه نه، الان شما شدی بیوه. الان اگر بیاد بابا بزرگ من میاد به خواستگاری تا. یه راهش اینه. راه دوم من به شما به اصطلاح پیشنهاد میدم. ببین خواهر عزیز، شما الان ازدواج کردی و الحمدلله رب العالمین، خداوند به شما یک شوهری داد و این شوهر نمیخواد از شما جدا بشه. یعنی چی؟ یعنی این واقعا عاشق شماست. یعنی این شوهر خودش رو کاملا داده به شما. از این یه چیزی هست که خیلی از زنا، 90% زنا این رو بهش نرسیدن. پس شما در یک سعادتی باید باشید که دیگه حد و مرز نداره. الان بیا چیکار کن؟ بیا خوبی های این فرد رو ببین. بزرگترین خوبیش اینه که نمیخواد شما رو رها کنه. یعنی عاشقته، یعنی تو رو میخواد. توی مشکلت چی است؟ مشکل تو این نیست که اون رو نمیخوای. توی جنس مخالف میخواستی، بهش رسیدی. یه شوهر میخواستی، همینه. خب مشکلت اینه که یک تو ذهنت بود بعد من نمیخواستم به زور به من دادن. تو مشکلت یه مشکل شخصیتی هست. فکر میکنی که به شخصیتت لطمه وارد شده، یه چیزی رو تحمیل شده.
الان اون خودخواهی که تود هست، اون به اصطلاح انانیتی که تود هست، این رو به اصطلاح نمیخواد بذاره قبولش کنی. شیطان هم که هست و وسوسه‌ت میکنه. خواهر عزیز بیا این به اصطلاح خواب و خیال رو از دلت، از ذهنت بپرون، بیا خوبی های این فرد رو نگاش کن و ببین که چقدر این طرف خوبی داره. از این خوبی هاش لذت ببر، از این زندگیت خوش باش و یک زندگی با یک باور جدید رو به اصطلاح شروع کن. چقدر تو خودخواهی هستی که وقتی یه پسری همه خودش رو داده به تو، شده یه شوهر ایدئال برات، یعنی غالبا یک زنی بیاد به شوهرش بگه که من تو رو نمیخوام، فوراً یه سیلی میذاره زیر گوشش میگه برو طلاق. این شوهر این کارو نکرد. یعنی چی؟ یعنی اینقدر به تو خوبی کرده. اون وقت تو بیای خیلی خودخواه باشی بگی من نمیخوامش. نخیر، الان یک تقدیر خداوند بر این رفته، از این تقدیر راضی باش، بوسه بزن بر این تقدیر، زندگی خوش و با سعادتی رو برای خودت با یک باور جدید شروع کن. به خودت بقبولون که همین کس به اصطلاح اون شخصی است که دنبالش بودی و الان رسید. خدا رو شکر کن، از خدات کمک بگیر و بخوا که این شخص به اصطلاح مایه سعادت خودت باشه، خودت هم مایه سعادت اون باش. نذار که شیطان و اطرافیان و شیاطین انس و جن به اصطلاح وسوسه‌ت کنند و زندگیت رو داغون کنند. ببینید، نگاهی دور برت بنداز، ببین چقدر دخترایی که آرزو دارن همین شخص چشکور و گوش به اصطلاح کر با همین شکل و شمایل بره به خواستگاریشون، اما این شخص الحمدلله سر و پف و گنده خداوند گذاشتش پیش تو. پس خدات رو شکر کن، زندگیت رو بساز، زندگیت رو داغون نکن. خواهشاً. خیلی ممنون جناب دکتر. برادری فرمودن که سلام خدمت برادران و سال حق، علیکم السلام. من جوانی هستم، 32 ساله، دختری را دوست داشتم، میخواستم با او ازدواج کنم. 4 سال رفتم خواستگاریش، پدرش راضی نشد. ماشاءالله خیلی هم سمج بوده ایشون. به اجبار خانواده‌ام با یکی دیگر ازدواج کردم. حدود 3 ساله ولی هیچ علاقه‌ای بهش ندارم. زندگیم خیلی سرده و نمیگذارن که از هم جدا بشیم. به خدا همیشه اعصابم خورده. راهنماییم کنید که چیکار کنم. البته ایشون تقاضا کرده بود که در زیرنویس برایشون بنویسیم. جناب دکتر، شما پاسخ به این برادر 32 ساله‌ای که 4 سال رفته خواستگاری اما بهشون ندادن. برادر عزیز، خیلی چیزا هست که ما میخوایمش اما خب مال ما نیست، به ما نمیدن. چیکار کنیم؟ خب یکم به اصطلاح عاقلانه فکر کن بابا. عزیز من، شما رفتی 4 سال به شما ندادن، خب مال شما نبود. شما میخواستید، خب مال شما نبود، به شما ندادن. الان دیگه به زور که نمیشه دختر مردم رو گرفت. خب جناب دکتر، این حق رو بدید که حقیقتا وقتی که انسان انقدر علاقمند باشه به یک شخصی و 4 بار بره خواستگاری ندن، دل کندن از اون سخته حقیقتا. ببین عزیز جان، دل کندن خیلی چیزا ما دلمون میخواد، تو راه میریم خیلی شیرینی هست، چیزای خوب هست، ماشینای شیک هست، خونه‌های شیک هست، میخوایم مال ما باشه. خب نمیشه. اما عاقل باشین دیگه. طرف رفتی خونهش، همه به اصطلاح چیزی که تصور میکردید که به اصطلاح اونا میخواند، آقا مهریه هرچی بخواد میدم، نمیدونم، همین سماجتت که 4 بار بری خواستگاری خودش یعنی اینی که من همم رو قربونتون کردم. آقا خانواده یه طرف گفتن که همه تو هم قربون کنی، قبولت نداریم. دیگه باید خودت یکم عاقلانه، بابا منو نمیخوان، خودت باید بری کنار. چیزی که مال تو نیست دل رو به اون ببندی اشتباست. ضایع کردن خوده، حسرت خوردن به مال دیگران اشتباست. با همون چیزی که من دارم، رضایت به قدر الهی معناش چیه؟ خب این مشکلاتی که ما میگیم مشکلات تربیتی همینه ها. ببین عزیز جان، یک رفتی خواستگاری، زحمت خودتو کشیدی، خودتو به نمایش گذاشتی، نخواستنه، تموم شد رفت. یعنی فکر کنه که ایشون مرد. فکر کن مرد، فکر کن بابا اصلا غرور شخصیتیت باید اجازه بده به خودت که بابا منو نمیخوان، من چرا بخوامشون؟ یعنی کسی نمیخوادت، تو بری خودتو به زور بچسبونی، دیگه شدی مگسی که خودش رو زورکی روی شیرینی میچسبونه. نه عزیز جان، بیا به خودت بگو آقا من مردم،
من چیم از اون زن کمتره، از اون دختر کمتره؟ من خیلی با عزت ترم، با شخصیت ترم. خب منو نمیخوان، منم نمیخوامشون. همونطوری که اونا روی شما خط به اصطلاح باطل زدن، شما 2 تا خط بزن. جناب دکتر مشکل اینجاست که به جایی که ایشون اون خواستگار به هر خانمی رو که خاطر خواه بوده نخواد، خانم خودش رو نمیخواد. الان 4 سال رفت خواستگاری ندادن، هنوز هم میخوادش، اما الان که ازدواج کرده با خانم خودش 3 سال به قول خودشون، خانم خودش رو نمیخواد. الان مشکلش اینجاست. مشکلش همون مشکل شخصیتی هست. ببین عزیز جان، شما اگر بیایی اون قدیمه رو، تو رو نخواستن، اون رو بگیری روش خط بکشی، اون وقت زیبایی این دختر به اصطلاح دومی رو میبینی. آقا اونی که شما میخواستید از این خانمی که الان گرفتید هیچ چیزی بهتر نداره. یه مثال میزنم. آقایی میخواست که از دوستان بود، میخواست که به اصطلاح زن دومی بگیره. زن دوم هم که گرفتن هم براش یک مادر خانمش فهمید که این همینجوری هوسی شده. زن دوم گرفتن یه عبادت هست. من میگم کسی که زن دوم و سوم و چهارم گرفت باید دستش رو بوسید، چون یه انسانی هست که از فضای جامعه رشد کرده و جامعه رو داره هضم کرده، به اصطلاح مشکلات جامعه رو. به هر حال در این جناب دکتر، این صحبت شما میدونید که خیلی از بینندگان خواهر ما رو از پای تلویزیون بلند خواهد کرد. این صحبتی که شما تبلیغات سو نکنید بر ضد برنامه سفره دل جناب دکتر. به هر حال تو این مبحث نمیریم، این مبحث رو سر وقتش به اصطلاح تفصیلا روش بحث بشه تا همون خانم هایی که به اصطلاح احیانا انفعالات میشن و احساساتی میشن با ما همگام بشن. در هر حال الان آقای محترم شما رفتید این به اصطلاح مثال رو میزدم، این مادر خانمش چیکار کرد؟ اومد به اصطلاح دعوتشون کرد شام و آورد 7-8 نوع لوبیا رو گرفت، به اصطلاح به 7-8 نوع غذا درست کرد، همش هم لوبیا، 7-8 فرم داد بهشون. وقتی اون داماده اومد گفت که به اصطلاح همه غذاات همش لوبیا، 8 تا غذا درست کردی، زحمت کشیدی، شد همش لوبیا. گفت ببین پسرم، زنا لوبیان همشون مثل همن، یکی فقط رنگش سرختره، یکی سفیدتره، یکی فلانه، یکی علان. عزیز گلم، تو رفتی جایی خواستگاری گفتن نمیخوایم، رفتی جایی دیگه گفتن به به خوش اومدی. الان اومدی این کسانی که اومدن جگرگوشهشون رو 2 دستی تقدیم تو کردن، این خانومی که وقتی اومدی گفت بله تو رو قبولت کرد، این رو جایگاه این رو کفش این باید پیش تو عزیزتر باشه از سر اونا. عقلانه باید برخورد کرد. عزیز من، اینا اومدن تو رو قبول کردن، تو همون شخص هستی. احمد پوده همونی که بوده، تو همونی بودی که رفتی به خواستگاری زیبا خانم. زیبا خانم 4 سال دنبالش گشتی ندادن، اومدید پیش نرگس قبولت کرد، باید کفش نرگس رو ببوسی. فهمت رو، دیدت رو، نگرشت رو عوض کن. الان اون قدیمه رو خط بطلان بزن، اون رو از ذهن دلیتش کن، حذفش کن، زیبایی این جدیده رو ببین، خوبی های این خانواده‌ای که قبولت کردن رو ببین در مقابل زشتی های اون خانواده‌ای که قبولت نکردن. ببین چقدر اینو بهت خوبی کردن. دختر همون دختر، اونا هم دخترشون رو دوست داشتن، اینا هم دخترشون رو دوست دارن. خب اینا دخترشون رو به شما دادن، این دختری که به بله گفت، این نباید اینا رو قدر شناسی بکنی؟ خوبی های زندگیت رو ببین. ها میبینی که زندگی خیلی زیباست. عزیز من، دست خانمت رو ببوس، ازش معذرت خواهی کن، زندگی جدید، زندگی پر از عشق، پر از محبت، پر از ایمان رو شروع کن و انشالله خبرش رو هم به ما بده تا با شادیت ما هم شاد بشیم. اجازه بدید بریم سراغ نمونه هایی که به هر حال به هم نرسیدن و هنوز گرمندن. بیننده‌ای فرمودن که سلام عزیزان، بنده علیکم السلام، بنده یک پسر را دوست داشتم اما به علت حجب دختری بهش نگفتم و الان نامزد کرده و از اون موقع تا الان افسردگی شدید گرفتم و نمیتونم کنار بیام بدون اون البته باشم و بدون اون باشم. 3 ماهه که بدون وقف روزه میگیرم. آیا این کار من درسته یا نه؟ و گفته که دعا میکنم که اگر خیر من در اینه دوباره منو به اون برگردونه
و اون پسرم به خونه ما رفت آمدم داره و این خود رفت آمد بیشتر من عذاب میده، چون در محفلش نمی نشینم و وقتی که نمی نشینم میگن که چرا نمیاد بشینه تو محفل ما، چیکار باید بکنم؟ خواهر عزیز، یه چیزی شما میخواستید، یه چیز خدا میخواست و اون چیزی که به اصطلاح خدا میخواد همیشه، این رو تو ذهنت داشته باش، هر چیزی که خدا میخواد همیشه برای بنده با ارزشتر، خوبتره از اون چیزی که تو میخوای. تو فکر میکردی که این آقا پسر بیاد خواستگاری تو رو خوشبخت میکنه، اما خداوند میدونست که این خواسته شما نادرست هست. این آقا پسر اگر میومد خواستگاری شما به اون خوشبختی و سعادت نمیرسیدی. پس از خداوند همیشه بهترین رو بخواه. ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما یه سوژه‌ای رو یاد دادن، یه شیوه مشوره کردن با خدا رو یاد دادن و صحابه میفرمودن که این به اصطلاح استخاره رو ما پیامبر خدا به ما اون چنان تأکیدن یاد میداد انگار که چطور برای سوره های قرآن تأکید میکرد همینطور روی استخاره تأکید میکرد. پس استخاره کن تا خداوند این مسئله رو از ذهنت پاک کنه. تو الان مخت رو، عقلت رو برنامه ریزی کردی با همین رو من میخوام. بابا از دستت رفت، ازدواج کرد، الان اگر ازدواج کنه تو میشی به اصطلاح خانم دومش. آیا حاضری خانم دومش بشی؟ شاید اون زن دوم نخواد. خب پس خودت رو به جای اینکه بیای خورد کنی، بیای به اصطلاح فکر این کنی که به اصطلاح زندگی خودت رو به زور توی زندگی دیگران داخل کنی، اینجوری خودت رو خورد کردی، شخصیت خودت رو از بین بردی. الان 3 ماه روزه میگیری، اما روزه‌ات چی هست؟ روزه‌ات و ذهنت با اون بسته است. خب این روزه‌ات که فایده نکرد. تو باید سعی کنی اون رو از ذهنت پاک کنی، با یک واقعیت روبرو بشی. طرف من رو نخواست، ازدواج دیگه کرد، خداوند اون رو در این زندگیش موفق کنه. اگر واقعا دوستش داشتی براش آرزوی سعادت و موفقیت کن و اگر واقعا خودت رو دوست داری برای خودت آرزوی سعادت و موفقیت کن و از اون بهترین بخواه. ببین ما فکر میکنیم اون چیزی که ما میخواییم، اون چیزی که ما بهترین تصور میکنیم اون بهترینه. یکی از امهات المؤمنین ام سلمه وقتی که شوهرش وفات کرد، ابو طلحه وقتی وفات کرد خیلی ناراحت شد و فکر نمیکرد که کسی باشه از ابو طلحه بهتر که بیاد به خواستگاریش. وقتی بهش تشویق میکردن که بیا صبر کن و از خداوند بهتر رو بخواه، اصلا میگفت که مگه از ابو طلحه هم بهتر کسی هست؟ اون وقت چی؟ خداوند متعال رسول الله صلی الله علیه وسلم رو فرستاد خواستگاریش. ببین پس شما بهترین ها از این طرفی که شما بهترین میدونید، بهترین ها تو دنیا زیادن. شما بیا 2 رکعت نماز استخاره بخون، از خداوند بهترین رو بخواه. 2 رکعت نماز نفل بخون، از خداوند بخواه که این رو از قلبت دور کنه و برات اون چیزی که وقدر لی الخیر حیث کان، از دعای استخاره در آخرش همین هست که بار الها برای من تقدیر کن آنچه را که بهترین هست برای من، و بهترین رو خداوند میدونه. اینی که به به قضای خداوند راضی باش، این اتفاق رو قبولش کن. ببین طرف ازدواج کرده، ازش دل بکن و منتظر باش که خداوند سوژه بهتر، همسر بهتری رو برات بیاره و مطمئن باش اونی که به خواستگاریت میاد، اگه واقعا انسان درست و مؤمنی باشی، اونی که به خواستگاریت میاد 100 برابر از این شخص بهتر خواهد بود و در کنار اون خوشبخت خواهی شد. خیلی ممنون جناب دکتر. بیننده دیگری بعد از سلام فرمودن که علیکم السلام، خواهری دارم که نزدیک به 30 سالشه، هنوزم ازدواج نکرده. خیلی ناراحتیم و هرچی دعا میکنیم برآورده نمیشه. از شما خواهش میکنم بگید که چیکار کنیم تا الله جواب ما رو بده. خداوند متعال میفرمایند و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. هر کسی که تقوای الهی رو پیشه کنه،
خداوند براش یک گشایشی رو میاره و از اون جایی که اصلا در تصورش نیست یک به اصطلاح روزی براش میرسه. اینی که به اصطلاح خواهری هست، عزیزی هست، ما در پی ازدواجش باشیم، این حق اون هست و وظیفه ما. ولی این تمام زندگی نیست. خواهر عزیز، ازدواج یک به اصطلاح یک کامل کننده زندگی هست، یک نیازی از زندگی هست، همه زندگی نیست. خیلی ها هستند که ازدواج نمی کنن، خیلی ها هستند که ازدواج کردن چند روزی نگذشته بود شوهرشون رو از دست دادن، خیلی ها هستند که ازدواج کردند و از ازدواجشون پشیمونن، دلشون میخواد که ازدواج هرگز ازدواج نمی کردن. پس ازدواج رو همه زندگی قرار ندیم. بیاییم هدفمون رو، اینی که خداوند ما رو خلق کرده، روی هدف بریم، روی یک برنامه‌ای تو زندگیمون بذاریم، دنبال اون برنامه باشیم، دنبال ساختن جامعه، خدمت به دیگران، خدمت به جامعه، اصلاح جامعه، اصلاح خودمون، رشد خودمون از نظر فرهنگی، از نظر عقلی، از نظر ایمانی، از نظر اخلاقی. در این مسیر ازدواج اومد، نعمتی است از جانب خداوند متعال، قبولش میکنیم، راضی میشیم به قضای الهی. نیومد، زندگیمون رو داغون نکردیم، نه اطرافیان زندگیشون رو داغون کنن، نه این دختر خانم زندگیش رو داغون کنه و درست پیش برند و خداوند متعال انشالله آرزوست که بخت ایشون رو بگشایه و انشالله شوهر مؤمن و با تقوا و زیبا خلق و زیبا روی به خواستگاری این خواهر عزیز هم بیاد. خیلی ممنون. خواهر دیگری پرسیدن جناب دکتر که فرمودن که من از بچگی پسری رو دوست داشتم و خیلی هم دعا کردم اما به نتیجه نرسیدم، تصمیم دارم بهش بگم. به نظر شما آیا این کار من درسته یا نه؟ نه خیر دختر خانم، این کار شما اصلا درست نیست. شما یک آقا پسری رو بهش دل بستید، دوست دارید، احساس میکنید که شخص مناسبی هست که بیاد زنگ خونه شما رو بزنه. اما اگر رفتی، آیا این آقا پسر هم همین تصور رو تو ذهن شما داره؟ به طرفی گفتن که چرا ازدواج نکردی؟ گفتی دختر ایدئالی پیدا نکردم. گفت این همه دختر یه ایدئال پیدا نشد. گفت چرا یکی پیدا کردم. خب چرا ازدواج نکردی؟ گفت من باز تو چشم اون ایدئال نبودم. خب شما این یک عاطفه یه طرفه است. آیا اون هم همین احساس رو، همین عاطفه رو به اصطلاح نسبت به شما داره؟ خب روی این مسئله شک هست. پس چیکار باید کرد؟ هیچ وقت خودت رو جلوی اون کوچیک نکن. اگه بری بهش بگی، خب شیطون میاد تو ذهنش میندازه خب پس این حتما مشکلی داره، کسی به ازدواجش نرفت، خودش رو انداخت زیر پای من. فردا اگه آدم کم شخصیتی باشه، فردا 1000 قرونر میزنه رود، هر کوچیک بزرگی تو زندگی به وجود بیاد و میگه خفه خون بگیر، من که تو رو نمیخواستم، خودتو انداختی جلوی من. خب ارزشت رو پایین نیار. چه کار باید کرد؟ خب بیا از افرادی که اطرافت هستن بهشون میتونی اعتماد کنی، این مسئله رو با مادرت، با خالت، با یک عزیزی که به اصطلاح دهنش قرص هست، با اون در میان بذار که اون باز از یک به اصطلاح با مشورت اون، یک پیرزنی، یک دوستی، یک نمیدونم امام مسجدی، یک کسی رو به هر حال پیدا کنید که آدم بزرگی که به آقا پسر بگه حمید جان ماشاءالله بزرگ شدی، عمری ازت گذشته، در پی ازدواج نیستی. خب اونم میگه که به اصطلاح مشکلات زندگی هست، نمیدونم فلان هست، علان هست. خب من یه دختری رو سراغ دارم که انشالله قبول میکنه که با همه این مشکلاتی که شما داری با شما کنار بیاد. خانواده ای هست حرف من رو میگیرند، روی حرف من مثلا من بهشون به هر حال روی دارم و این حرفا، و از راه غیر مستقیم که اصلا بویی در این مسئله نباشه که شما خودت رو به اصطلاح داری به اون تقدیم میکنی. به این صورت اگر طرف حرکت کرد، اگر واقعا همون عشق و علاقه‌ای که شما دارید ایشون هم داشتند، اومد آستین بالا زد، اومد، خب مبارکه. اما اگر اومد گفت نه بابا من از این خانواده اصلا متنفرم، من دخترشون رو دیدم، مثلا دخترشون به هر حال دختر خوبی از لایق من نیست، یا یا
اون وقت میفهمی که نه، طرف به اصطلاح تو یک به اصطلاح باغ دیگه است، شما تو یه باغ دیگه تنها چهچه میزنی. پس زیاد خودت رو به اون گره نزن و از خداوند سعادت بخواه، از خداوند یک شوهر با ایمان، با تقوا و یک شوهری بخواد که تو رو در دنیا و آخرت خوشبخت بکنه. فلان شخص رو نخواه. همیشه این توصیه من به خواهران و برادران و نوجوانای عزیز هست که فلان شخص رو به عینهی هرگز طلب نکنید. از خداوند صفات بخواید، از خداوند اون کسی رو که به اصطلاح میخوای خدایا بار الها به من یک شوهری بده که چنین و چنان صفاتی داشته باشه. فلان شخص رو اگر خواستی از خداوند بخوا که اگر فلانی باعث سعادت من در دینم، در دنیام، در آخرتم میشه، اون رو به طرف من تمایل بده بیار به خواستگاری من. اگر بار الها فلانی اگه بیاد خواستگاری من یا اومده به خواستگاری من، اگر در این به اصطلاح باعث ویران کردن دین من، دنیای من، بدبختی من در دنیا و آخرت میشه، اون رو از من منصرفش کن، منو از اون منصرف کن، محبت من رو از قلب اون بیرون کن، محبت اون رو از قلب من بیرون کن و برای من اون چرا که خودت صلاح میدونی که باعث سعادت من در دنیا و آخرتم میشه، اون رو برای من رقم بزن. همیشه اعتمادمون رو خدامون باشه، از اون دانای مطلق بخواهیم، نه از اون چیزی که ما تصور میکنیم. تصور ما یه خواب و خیال بیشتر نیست، اما علم خداوند علم به اصطلاح مطلق هست. پس از عالم مطلق بخواهیم و دنبال هوا و هوس و نمیدونم تصورات و خیالات خودمون نباشیم. خیلی ممنونم جناب دکتر، وقتمون کاملا به پایان رسید. کمتر از 1 دقیقه فقط فرصت داریم، بقیه پرسش‌ها و موضوع باشه برای برنامه بعد. صحبت پایانی شما رو با بینندگان عزیز در کمتر از نیم دقیقه میشنم. بینندگان عزیز، اولا از اینکه در این برنامه ما رو همراهی کردید و اجازه دادید که مهمون خانوادتون بشیم، کمال سپاس و تشکر رو دارم. و همونطور که در سوالاتی که بینندگان مطرح کردند ملاحظه فرمودید، همه این مسائل برمیگرده به چی؟ به همون نقص در تربیت به اصطلاح ایمانی و در تربیت اخلاقی که ما بهش اشاره کردیم. پس انشاءالله قضیه تربیت فرزندانمون رو، آقا پسرهایی که ازدواج نکردند، خانواده ها این مسائل رو همیشه مد نظر داشته باشن. تربیت فرزندان که تا فردای ما با همچنین مشکلاتی روبرو نشیم، بچه‌هامون با همچنین مشکلاتی دست به گریبان نشن. و برای همتون آرزوی موفقیت، شادکامی در دنیا و آخرت رو دارم و از همتون التماس دعا. خداوند یار و نگهدار همتون بود. الله یار نگهدار شما باشه و تشکر میکنم از حضور شما در این برنامه و همچنین از همه شما بینندگان عزیز و ارجمند که تا این لحظه برنامه خودتون رو یاری کردید. تشکر ویژه از محمد رفیع جان و عبدالله فرید عزیز در بخش کنترل. و از الله متعال در پایان خواست داریم که ما رو توفیق عبادت و ایمان تا آخرین لحظه عمر نصیب بکنه و تمام گذشتگان ما رو مورد رحمت، بخشش و مغفرت خودش قرار بده. تا برنامه بعد همه شما خوبان و الله متعال می‌سپارم. الله یار و نگهدار شما.